سلام خدمت همه بینندگان عزیزمون. این جلسه 8م هست از سری برنامه‌های ناگفته‌های تاریخ که در خدمت آقای دکتر بهرام قدیری هستیم، استاد سابق دانشگاه ملی در رشته معماری که به تاریخ نجد یا فلات ایران پیش از ورود آریایی‌ها و تمدن‌های متعددی که ما توی منطقه داشتیم پیش از آریایی‌ها میپردازه با یه تاکید خیلی تخصصی روی معماری. این جلسه 8م در مورد انشان هست که اسم امروزیش هست تل ملیان. جلسات قبلی 2 جلسه به صورت مبسوط در مورد شوش صحبت کرد آقای دکتر و اطلاعات خیلی خیلی جالبی در مورد شوش به ما دادن و این جلسه قسمت دیگری از تمدن مهم ایلام که در انشان هست رو با هم دیگه مرور خواهیم کرد. بعد طبق معمول ما جلسه رو به صورت زنده از یوتیوب پخش میکنیم. برای عده‌ای هم که علاقه دارن در کلاب هاوس هم میتونن اینو بشنون، ولی در پخش زنده یوتیوب میتونن اسلایدها و عکسایی هم که آقای دکتر زحمت کشیدن و گردآوری کردن در حین صحبت نشون میدن هم ببینن که خیلی به نظر من تجربه بهتریه. بعد از پایان جلسه ما ویدیو رو در یوتیوب دوباره آپلود خواهیم کرد. لطفاً کانال یوتیوب آقای دکتر بهرام قدیری رو هم سابسکرایب کنین که ویدیوهای بعدی رو بتونید ببینید و همین. بفرمایید، در خدمتتون هستیم آقای دکتر. با درود خدمت دوستان عزیز، همینطوری که صحبت شد بحث امروز ما در مورد تل ملیان یا انشان یا انزان هستش و قبل از اینکه وارد بحث بشیم ما 3 تا باستانشناسی که در این پروژه کار کردن، یکیش آقای فریدون توللی هستش آقای دکتر مجید مهدوی معرفی میکنن، یکی آقای کامیار عبدی هستش که آقای دکتر هومن کلیجی معرفی میکنن، یکی هم ویلیام سامنر هستش که با اون تیمش اونجا کار کردن. من با تیمشون هم بعدا معرفی میکنم که آقای دکتر فلکی معرفی میکنم. برای اینکه وقت دوستان گرفته نشه از آقای مجید خان مهدوی خواهش میکنم که شروع کنه در مورد آقای توللی که خودشون هم اهل ولایت فارس هستن. آقای مجید خان و آقای توللی هم در شیراز و این منطقه هم در شیراز قرار داره، ولایت فارس قرار داره. گفتیم ایشون رو آقای توللی رو معرفی کنن. بفرمایید. سلام به همگی، شب همگی بخیر. من مجید محمدی هستم. عرض به خدمت شما که امروز میخوام در مورد یکی از چهره‌های کمتر شناخته شده اما تاثیرگذار این رشته صحبت بکنم، آقای توللی. ایشون نه تنها باستانشناس بودن بلکه شاعری توانا هم بودن و پژوهشگر متعهد به فرهنگ ایران زمین. عرض خدمت شما که ایشون حدود 106 سال پیش در شیراز به دنیا آمدن و فکر میکنم در خدمت فکر کنم صدای آقا مجید رو از دست دادیم. آقا مجید یک بار دیگه اگه لطف کنید، چند ثانیه اختلال داشتیم در ویدیو. از اول باید شروع کنم؟ نه فکر کنم چند ثانیه از دست دادیم. بفرمایید. بعد ایشون توی حدود 106 سال پیش توی شیراز به دنیا آمدن و از بچگی هم توی در واقع ادبیات و تاریخ خیلی علاقه‌مند بودن و بعد از دبیرستانشون که تو شیراز تموم میکنن به تهران میرن برای رشته باستانشناسی. برای من جالب بود که باستانشناسی و
توی دانشکده ادبیات بوده ظاهراً قبلا توی دانشگاه تهران و این هم در واقع شانس ایشون بوده، چون هم باستانشناسی رو خیلی ایشون علاقه داشتن و همین که شاعر خیلی توانایی بودن و صاحب سبک بودن. باستانشناسی رو که توی دانشگاه به فرانسه میرن برای تکمیل دانششون. بعد از اینکه برمیگردن ایشون یه مدتی توی میراث فرهنگی استان فارس مسئول اونجا میشن، رئیس اونجا میشن و توی کاوش‌های خیلی مهمی توی تخت جمشید، توی پاسارگاد، شهر استخر و از جمله تل ملیان که بحث امشب آقای دکتر هست، توی کاوش‌های اینجاها مشارکت داشتن و تحقیقاتی رو توی نقوش برجسته ساسانی و کتیبه‌های هخامنشی انجام میدن و چند تا در واقع پژوهش انجام میدن که هنوز هم مرجع هست و منبع هست برای باستانشناسان. و دکتر بهتر میدونن، ایشون توضیح میدن چه در واقع کاوشایی کردن روی تل ملیان و اون چیزی که من میدونم ایشون چیه در واقع شعر هم میسرودن و یه سری مجموعه شعر دارن، از شعرهای کلاسیک شروع میکنن. Look at my foot. No, look. شعرهاشون رو از شعرهای کلاسیک شروع میکنن، شعرهای سیاسی اجتماعی در واقع داشتن. یه مجموعه دارن التفاصیل که شعرهای تقریبا سیاسی گزنده‌ای هست. توی سیاست هم خیلی در واقع اکتیو بودن اوایل در واقع جوانیشون، با همفکرانشون مثل آقای نیما یوشیج یه مدتی هم علاقه‌مند میشن به حزب توده. تکنیکلی در واقع اینا ولی بعداً که متوجه میشن حالا نظراتشون اصلا به هم دیگه نمیخوره، از اونجا جدا میشن با همین آقای نیما یوشیج. ایشون بعداً خیلی علاقه‌مند میشن به اشعار نو و خیلی به نیما یوشیج گرایش پیدا میکنه، انقدری که حتی اسم دختر بزرگشون هم نیما میذارن. منتها به خاطر به هر حال کارهای به دردسر میافتن با حکومت و مجبور میشن یه مدت رو از باستانشناسی جدا میشن و به هر حال توی خفا زندگی میکنن. به هر حال مشکلاتی که وجود داشته. بعد از این که برمیگرده به در واقع جامعه، بیشتر روی شعر کار میکنه و چندین کتاب رو بعد از اون هم منتشر میکنن. یواش یواش هم از شعر نیمایی فاصله میگیره و بیشتر نزدیک میشه به شعر کلاسیک. ولی اینکه چقدر ایشون در واقع این دیگه دنبال امیدوارم که این راه انگیزه‌ای باشه برای شناخت بیشتر شخصیت‌های اینجوری توی تاریخ معاصر ایران. ممنونم. خیلی ممنون. اگر میشه آقای هومن خان شما در مورد آقای کامیار عبدی، دکتر کامیار عبدی صحبتی بفرمایید. چون از جزء باستانشناسایی بوده که تل ملیان کار کرد. بسیاری با سلام به همگی.
من یه خلاصه رو میگم راجع به آقای کامیار عبدی که شامل یه معرفی کلی مسیر تحصیلیشون چی بوده، تجربه‌های بین‌المللیشون چی بوده، در حال حاضر کجا مشغول به کارن، مهمتر از اون زمینه‌های پژوهششون چی بوده و اهمیت آثارشون چیه. آقای دکتر کامیار عبدی یکی از چهره‌های برجسته باستان شناسی و انسان شناسی ایرانه. ایشون در سال 1348 معادل 1969 میلادی در شهر تبریز به دنیا آمدند. مسیر علمیشون از علاقمندی به فیزیک آغاز شد، اما خیلی زود به دنیای تاریخ و باستان شناسی علاقمند شدن و به اون سمت رفتن. دکتر عبدی ابتدا در دانشگاه تهران تو رشته فیزیک نظری تحصیل میکرد، اما با تغییر مسیر به باستان شناسی روی آورد. در سال 1977 مدرک کارشناسی ارشد خودشون رو از دانشگاه شیکاگو دریافت کردند و در سال 2002 موفق به اخذ دکترای باستان شناسی انسان شناختی از دانشگاه میشیگان شدند. استاد راهنماشون هنری تی رایت که یکی از چهره‌های شناخته شده در این حوزه هستن بودش. در زمینه تجربه‌های بین‌المللی تجربه تدریس و پژوهش تو دانشگاه‌های بین‌المللی دارن، از جمله دانشگاه دارتموث، دانشگاه هاروارد، دانشگاه کالیفرنیا تو ایرواین و موزه بریتانیا بریتیش میوزیم. تو ایران هم فعالیت‌ها و پژوهش‌های گسترده‌ای رو داشتن. موقعیت کنونیشون ایشون در حال حاضر استاد دانشگاه شهید بهشتی هستند، مشغول به تدریس هستند. تو مرکز تحقیقات علوم انسانی و مطالعات فرهنگی ایران هم فعالیت می‌کنند. زمینه‌های پژوهششون بر 4 حوزه اصلی تمرکز داره. یکیش آغاز دامداری و یک جانشینی در جوامع نخستین. دومینش پیدایش تولید غذا و تحولات آن. سومین شکلگیری ساختارهای سیاسی و اجتماعی در خاورمیانه باستان و چهارمین مطالعه روی نئاندرتال‌ها و فرهنگ‌های عصر مس و سنگ در منطقه زاگرس. خب طبیعتاً اهمیت کارای ایشون اینه که کمک بسیار شایانی کردن به شناخت عمیق‌تر تمدن‌های باستانی خصوصاً در فلات ایران خاورمیانه و نقش مهم ایران رو در سیر تحول تاریخ بشر به خوبی نمایان کردن. چکرم. خیلی ممنون. حالا اگر که من چند تا از کتابایی هم که ایشون نوشته اینجا گذاشتم که دوستان ببینن، تالیفات بسیار زیادی در زمینه باستانشناسی نظری دارن و آثار ارزنده‌ای است. اگر که آقای دکتر فلکی آماده هستید بریم روی آقای ویلیام سامنر. بله خیلی ممنون. باعث افتخاری که من زندگی نامه دکتر ویلیام سامنر رو بخونم، خیلی هم مرتبط با بحث امروز. ویلیام سامنر چهره برجسته‌ای در مطالعات ایران و باستان و همچنین مدیر مؤسسه شرق‌شناسی دانشگاه شیکاگو بوده بین سالهای 1989 و 1997. ایشون در سال 1952 از آکادمی نیروی دریایی ایالات متحده فارغ التحصیل شده و تا سال 1964 در نیروی دریایی خدمت کرده. و این قسمتی که زندگی نامه‌شون رو میگم میتونین فقط عکسشون رو نشون بدین، بعد من تو این اسلاید در مورد مؤسسه شیکاگو و کاری که ایشون کردن خواهم گفت. بله ایشون توی نیروی دریایی به درجه ستوان دومی هم رسیدن و در زمان خدمتشون در مدیترانه به باستانشناسی علاقه‌مند میشن و علتش هم بازدید از سایت‌های باستانی در ایتالیا و یونان بوده. بعد در دوره خدمتشون در ایران علاقهشون به تمدن باستانی ایران دوچندان میشه و یکی از علتاش هم شرکت در کلاس‌های درس دکتر ایزد نگهبان در دانشگاه تهران بوده. این هم نکته جالبیه که یک آمریکایی با شرکت در کلاس درس ایرانی در دانشگاه تهران به باستانشناسی ایران علاقه‌مند شده. به هر حال از نیروی دریایی کنارگیری میکنن و برای ادامه تحصیل در رشته مردم شناسی به دانشگاه پنسیلوانیا میره و در سال 1972 موفق به دریافت درجه دکترا میشن. از سال 1971 تا 89 عضو هیئت علمی مردم شناسی دانشگاه ایالتی اوهایو بوده آقای دکتر سامنر
و در سال 1989 به هیئت علمی دانشگاه شیکاگو ملحق میشه و به عنوان استاد مؤسسه شرق‌شناسی و زبان‌ها و تمدن‌های خاورنزدیک فعالیت میکنه. تخصص علمی اصلی دکتر سامنر تمرکز بر ایران باستان بود، همونطور که در ایران بهش علاقه‌مند شده بودن و بین سالهای 1972 تا 78 پروژه کاوش‌های دانشگاه پنسیلوانیا در تپه ملیان یا همون انشان باستانی که امروز در موردش صحبت خواهیم کرد رو در استان فارس هدایت کرد و مجموعه مقالاتی رو بر اساس 5 فصل کار باستانشناسی و کار میدانی خیلی دقیق منتشر کردن. به گفته عباس علیزاده این پروژه نه فقط شهر ایلامی انشان رو کشف کرد بلکه سازوکارهای کوچنشینی و سکونتی منطقه فارس رو هم در طول دوره باستان به خوبی روشن کرد. سامنر مقالات متعددی درباره پیدایش تمدن در ایران باستان منتشر کرده و به هر حال تا انقلاب اسلامی تو ایران فعالیت میکرده. بعد از انقلاب فعالیت باستانشناسیش رو مجبور میشه در ترکیه ادامه بده و در اونجا هم اکتشافات جالبی میکنه. علاوه بر باستانشناسی، ویلیام سامنر مدیر و معلم برجسته‌ای هم بوده. به گفته مدیر فعلی مؤسسه شرق‌شناسی دانشگاه شیکاگو، سامنر باستانشناس برجسته و رهبر تحول آفرینی در مؤسسه بوده و نسل جدیدی از باستانشناسان رو پرورش داده که بعدها پژوهشگران برجسته‌ای در زمینه ایران باستان و حتی آناتولی شدند. در دوره مدیریت دکتر سامنر پروژه بزرگی برای گسترش ساختمان مؤسسه شرق‌شناسی کلید خورد و با کمک هزینه فدرال و خیرین خصوصی قسمت جدیدی برای تجدید به سیستم‌های تهویه مدرن و انبارهای با کنترل دما و کنترل رطوبت ایجاد میشه و آرشیوهای جدیدی ساخته میشه. همچنین آزمایشگاه مدرن مخصوص حفاظت از آثار در این بخش جدید درست میشه و مؤسسه نیز تحت بازنگری گسترده قرار میگیره. گالری‌ها بازچینی میشن و نمایش آثار باستانی بالکل به روز میشه. الان هم موزه بسیار دیدنی و جالبی در دانشگاه شیکاگو وجود داره برای کسانی که اونجا میرن. بله، این سردر موزه دانشگاه شیکاگو هست و اونم 2 تا عکس از داخل موزه. ویلیام سامنر در روز 7 ژوئیه سال 2011 در کلمبوس اوهایو در سن 82 سالگی درگذشت. لیستی از مقالات مهم دکتر سامنر رو من تو اسلاید بعدی اینجا گذاشتم. مهمترین و شاید جالبترینش برای این بحث همون اولی است. Early Urban Life in the Land of Anshan Excavations at تل ملیان in the Highlands of Iran، منتشر سال 2003 که نشون میده بعد از اینکه کارهای باستانشناسیشون رو متوقف کردن این مقالات این گزارشات رو چاپ کردن. بقیه کارهای تحقیقیشون رو هم میتونید ببینید. در نهایت یه چیز جالب برای بینندگان ما، اگه بریم اسلاید بعد، اینه که در سال 2003 2 تن از شاگردان و همکاران سابق ویلیام سامنر ویژه‌نامه‌ای رو منتشر کردن در دانشگاه UCLA به نام یکی بود یکی نبود، که تو این ویژه‌نامه مقالاتی در مورد باستانشناسی و تاریخ ایران به قلم تمام شاگردان و همکاران سابق سامنر منتشر شد و نام این ویژه‌نامه رو هم از یه فراز مهمی از یکی از مقالات خود ویلیام سامنر در مورد سکونتگاه‌های هخامنشی در دشت پارسه گرفتم که به همین عبارت یکی بود یکی نبود اشاره میکنه. خود این ویژه‌نامه به صورت دسترسی آزاد در دانشگاه UCLA قابل دانلوده و اگر اسمش رو جستجو کنید میتونید PDF رو بگیرید و مقالات بسیار جالبی منتها به زبان انگلیسی برای علاقمندان به تاریخ ایران باستان داره. و همین، این بود داستان کوتاه دکتر ویلیام سامنر. خیلی ممنون. حالا بریم سراغ خود همین تل ملیان یا تو محلی تل ملیان هم بهش میگند و ببینیم که چه. من قبل از اینی که وارد داستان بشیم، خب الان وضع کشور خود ما یک وضع خاصی رو داره، یه دوره خاصی رو از تاریخ میزنه. خب در این ببینیم که کی این جان خسته ایران به یک سرانجام میرسه. ما تو دبیرستان که بودیم، دوره سیکل اول دبیرستان، اون موقع سیکل اول بود و سیکل دوم بود، شعر
از بهار، ملک الشعرای بهار رو میخوندیم که فغان ز جغد جنگ و مرغوای او، که تا ابد بریده باد نای او. بریده باد نای او تا ابد، گسسته و شکسته پروبای او. حالا نمیخوام تا آخرش بخونم، ولی اون موقع ما اینو به عنوان یه شعر میدیدیم. هیچ گونه اون بلوغ چیز رو نداشتیم که بتونیم رابطه با این جغد و جنگ و این کشتار اینا رو بفهمیم، تا اینکه جنگ ایران و عراق شد. جنگ ایران و عراق تجربه خیلی بسیار، جنگ طولانی بود، تجربه های بسیار زیادی را از مرگ به چشم دیدیم، حالا چه تو خود منطقه چه تو خود بمباردمان هایی که در شهرهای ایران انجام می شده. به هر حال امیدوارم یه روزی ما این مملکت به یک سرانجامی برسه و الان هم که میبینید که تنها راهی که به فکر این آقایون رسیده تغییر جهت از امت اسلامی به ملت ایران و کسایی که اصلا ضد ایران بودن، با تاریخ ایران، فرهنگ ایران جنگ داشتن، حالا داره میان به سمت این در واقع رمز و رازی که این ایرانی ها هستند، نه امت اسلامی، که طی سالها و قرنها این مملکت رو نجات دادن و حفظش کردن. من میگم که اگر این سنگریزه های زاگرس، این برگای درخت های زاگرس زبان داشتن، به ما میگفتن که چه اتفاقات عجیب و غریبی اینجا افتاده، چه آدم های رشیدی از این مملکت دفاع کردن و همون آدم هایی که امروز به نام های مختلفی حذف شدن از سیستم و کنار گذاشته شدن. بریم وارد داستان خودمون بشیم. جورج سانتایانا، فیلسوف، شاعر و رمان نویس اسپانیایی که بیشتر برای جملات قصارش معروفه، یک جمله خیلی معروفی داره، میگه آنان که تاریخ را به یاد نسپارند محکوم به تکرار آن هستند. همین چیزی که امروز ما در سرزمین خودمون شاهدش هستیم. رنه دکارت، ریاضیدان و دانشمند و فیلسوف نامدار فرانسوی عصر روشنگری، میگوید مطالعه تاریخ مانند گفتگو با بزرگترین انسان‌هایی است که در میان ما نیستند و ما امروز بخوام با انسان‌هایی که نیستند و در ملیان زندگی کردن و تجربیات ارزنده‌ای رو برای ما گذاشتن با اونا صحبت کنیم. برای دکارت تاریخ ابزاری بود برای ورود به ذهن و تجربه کسانی که پیش از ما زیستند و از این راه میتوان به خرد و شناخت دست یافت. و چه تجربه گرانبهاتر اینه که ما بتونیم که هم با امروزی ها هم با گذشتگان خودمون یک رابطه پیدا بکنیم و بتونیم این خردمون رو اطلاع ببخشیم. با درود بر حاضران در جلسه و سپاس فراوان از همه آنان که وقت گذاشتند، امروز جمعه 27 جون 2025 مطابق با شنبه 7 تیر ماه 1404 است. 8مین جلسه ناگفته‌های تاریخ امروز اختصاص به تل ملیان یا انشان یا انزان دارد. در جلسه آتی که 9مین جلسه ناگفته‌های تاریخ است، ما به تمدن شهداد می‌پردازیم. محوطه باستانی شهداد واقع در حاشیه غربی کویر رود، گرمترین نقطه توی جهان. در استان کرمان یکی از مهمترین و کهن‌ترین مراکز تمدنی در نجد ایران به شمار می‌رود. از برجسته‌ترین کشفیات در شهداد درفش مفرقی است که عنوان قدیمی‌ترین پرچم فلزی جهان شناخته می‌شود و شما اینجا تصویرش رو ملاحظه می‌فرمایید. البته من از آقای مهندس داوری خواستم که چون خود این کویر رود یک کویر نوردی میکنن در اونجا و ایشان یکی از کسانی بود که از اون کلوتای اونجا بازدید کرده، ازش خواهش کردم که در جلسه آتی بیاد عکسایی از این منطقه رو به ما نشون بده و تجربیاتش هم برای ما تعریف کنه. اما تل ملیان، آثار و مدارک مکتوب به جا مانده از فرمان روایی‌های بین النهرین
از سرزمین ایلامی خبر میدهند که تا مدتها مکان آن سرزمین مورد مناقشه پژوهشگران بود. ما میدونیم که ایلامی ها شهرهای بسیار زیادی داشتن، چیمشکی رو داشتن، آوان رو داشتن، انشان رو داشتن، شوش رو داشتن، ایلداهو رو داشتن و غیره و ذالک. ولی اینه که بعضی ها جاهاش معلومه و بعضی جاها معلوم. ما در مورد شوش که صحبت کردیم گفتیم که چه کسی آمد تشخیص داد که این شوش همون شوشی است که در کتاب مقدس ازش اسم میشه. این پژوهشگران دنبال این بودن که ببینن این بر اساس این متون، این یکی از این متونی که شما میبینید که اسم انشان توش هستش، این در کجا قرار داره. فرمانروایان ایلامی به ویژه از دوران ایلام میانه به بعد از خود به عنوان پادشاهان انشان و شوش یاد کردند، عنوانی که تا دوران ایلام نو نیز به وسیله این فرمانروایان مورد استفاده قرار می‌گیرد و تا آغاز فرمانفرمایی کوروش بزرگ هخامنشی نیز استفاده از این عنوان ادامه داشت. در آغاز بسیاری از پژوهشگران مکان این سرزمین با اهمیت رو در بختیاری و خوزستان تصور می‌کردند، چون فکر می‌کردند که این حکومت ایلام محدود به منطقه خوزستان بوده، تا اینکه کاوش‌های ویلیام سامنر که آقای دکتر فلکی در موردش صحبت کردند در سال 1972 میلادی در تل ملیان یا تپه ملیان، ناحیه‌ای که در آبریز رود کور قرار داشت. البته آقای سامنر قبل از اینکه بیاد تل ملیان روی آبریز منطقه کور و محوطه‌های باستانی اونجا 3 سال کار کرد و اطلاعات بسیار ارزنده‌ای رو در آورد. سامنر اومد گفتش که این مکان انشان در بختیاری نبوده. گل‌نوشته‌هایی که از ناحیه تل ملیان به دست آمد نشان می‌دهد که این محوطه همان شهر باستانی انشان است. تل ملیان یکی از محوطه‌های باستانی ایران است که در استان فارس در دشت بیضا واقع شده که بیش از 200 هکتار وسعت دارد. تل ملیان با شناسایی به عنوان شهر باستانی انشان یکی از مراکز مهم تمدن ایلامی در نجد ایران محسوب میشه. یعنی اگر شما نگاه کنید، حالا موقعیتش رو نشون میدم، حدود 500 خورده کیلومتر با شوش فاصله داره، یعنی نشون میده این امپراتوری بزرگی بوده. بعد وقتی شما میای روی تل ملیان مطالعه میکنید میبینید این تل ملیان با شهر سوخته هم ارتباط داشته، با جیرفت هم ارتباط داشته، با شمال هم ارتباط داشته و نشون میده که وقتی که یافته هایی که همین آقای دکتر سامنر که شاگرد ایران شناسای معروف بودن، اینا آمدن گفتن آقا این یافته‌هایی که ما پیدا کردیم توی جیرفت و توی شهر سوخته و اینها همه خط ایلامیه. نشون میده که این امپراتوری یک وسعت بسیار گسترده‌ای داشته که از ایلیان و شهر فعلی شروع میشه میره تا تپه ازبکی، میره تا دریای کاسپین و از این طرف میاد میره تا مندیگک در افغانستان، از اون ور میاد میره تا بین‌النهرین. یعنی یک امپراتوری بسیار بزرگ و وسیع بوده این امپراتوری. در واقع بررسی‌های باستانشناسی این مطلب رو نشون داد، یعنی یافته هایی که اینها پیدا کردن که این انشانی که در این کتیبه ها هستش و اشاره میکنه و تو همون محل این بسیاری از این کتیبه ها رو پیدا کردن، نشون داد که و این یک شهر ایلامی. در واقع در نیمه دوم هزاره دوم پیش از میلاد دولت ایلام یک قدرت سیاسی بسیار مهمی در منطقه میشه. حملات پیروزمندانه‌ای به بین‌النهرین میکنن. دولت کاسی ها که این کاسی ها ایرانی بودند که از ایران میرن یه بخشی از بین‌النهرین رو میگیرن، سالیان سال هم اونجا حکومت کرده بودن. حالا ما بعداً توی تمدن اورارتو که صحبت خواهیم کرد اونو اشاره میکنیم به این داستان کاسی ها. اینها آمدن به حکومت نه تنها بین‌النهرین شکست دادن، به حکومت کاسی ها هم رو پایان دادن. اگرچه فرمانروایان دولت ایلام میانه خود را به لقب پادشاهان انشان و شوش در متون متعدد ایلامی که در شوش به دست آمده نامیدن،
ولی همانطوری که گفتیم مکان حقیقی انشان تا قبل از بررسی های ویلیام سامنر به درستی مشخص نبود. بعدها این بررسی باستانشناسی نشون داد این تپه کم ارتفاعی که در اون منطقه وجود داره و یک وسعت بسیار زیادی داره همون شهر انشان هستش. سامنر کتیبه های آجوری رو در اونجا به دست آورد که نشون میداد که همینجا الان که میبینید که این که هولوتوش اینشوشیناک آخرین پادشاه سلسله ایلام میانه داره در کتیبه نوشته دلالت بر ساختمان و هدیه معبدی رو در انشان به وسیله این پادشاه اشاره میکنه در همین کتیبه‌ای که میبینید. به اعتقاد سامنر این آجرهای کتیبه دار و کیفیت آثار باستانی تو محل همه اینها مبین این بود که تل ملیان همون انشانی بوده که دنبالش بودن. اما خود واژه انشان از کجا اومده و چی هستش که یکی از کهن‌ترین شهرهای دوره ایلام، یعنی موقعیتش هم اگر تو این نقشه نگاه کنید نسبت به خوزستان و این حرفا میشه فهمید. درباره ریشه و معنی انشان دیدگاه‌های مختلفی وجود داره ولی هنوز با قطعیت نمیتوان گفتش که این واژه به چه معنی هستش. واژه انشان از زبان ایلامی اومده. ایلامی زمانی مجزا و غیر سامی هستش و غیر آریایی که در ایلام رواج داشت. در مورد خود مردم ایلام هم من قبلا گفتم خیلی بحث‌های مختلفی هستش ولی خیلی از باستانشناسان معتقدن ایلامی هستن. اینا آدمایی هستن که تو این سرزمین ایران زندگی می‌کردن. در کتیبه‌های ایلامی که انشان اومده بعضی از محققین معتقدند که معنی ایلام به معنی جایگاه انشان به معنی جایگاه مرتفعه یا به معنی سرزمین نیاکانه. در کتیبه‌های ایلامی ما واژه در همین کتیبه هم که شما نگاه کنید در واژه انشان اشاره کردم یا انزان اشاره کردم. در کتیبه‌های در منشور کوروش هم شما میدونید که اینجا آقای کوروش اشاره میکنه که من کمبوجیه کوروش و این خودش کوروش دومه دیگه و چشپش و هخامنش ما پادشاه های انشان هستیم و قبل از اینکه اشاره کنه ما پادشاه ماد هستیم. قدیمی ترین کتیبه ای که در مورد نام انشان بهش اشاره شده همین کتیبه سارگن اکدی هستش که بنیانگذار امپراتوری اکده که در 2279 تا 2334 حکومت میکرده اشاره میکنه به نام انشان. کشف کتیبه های با نام انشان در تل ملیان کمک کرد به باستانشناسان که لوحه‌ای پیدا کردن به خط میخی با اسم انشان. این لوح‌ها بیشتر جنبه‌های بایگانی و اداری داشتن و حاوی مکانها و اسامی پادشاه‌ها. چیزی که بسیار جالبه، یعنی آقای مجیدزاده مثلا در جیروف دنبال بایگانی بود یا باستانشناسای دیگه در شهر ساخته دنبال بایگانی این شهر بودن. تمام این شهرها در گذشته یه بایگانی داشتن که تمام این اسناد و مدارک اداری پیدا میشد. خوشبختانه سامنر در تل ملیان این بایگانی رو پیدا کرد که اسناد و مدارک زیادی در اونجا بود که همه به خط ایلامی نوشته شده بودن و اینها یه موضوع تحقیقات بسیار مفصلی هستش که مقدارش انجام شده، یه سر مقدارش انجام نشده. سامنر که گفتیم که تو 1978 تو منطقه کار کرد، بر اساس همین گرنوشته ها و آثاری که رو خط میخی در اونجا به دست آوردن و به خط میخی ایلامی به این نتیجه رسیدن که این مکان با اون اسم انطباق داره. خانم الیزابت کارتر که همکار بسیار نزدیک آقای سامنر هم بود
و خانم کرن رابینسون که در عکس سمت راست می‌بینید که پشت نقشه ایران هستش، اینها مطالعات منطقی و باستانشناسی بسیار زیادی روی تله ملیان انجام دادن و اینها این دو نفر معتقدند که این محل به احتمال بسیار بالا محل انشانه. دانیل دی پاتس، باستانشناس برجسته استرالیایی، در آثار خودش بنویسید در کتاب باستانشناسی ایران The Archaeology of Elam و مقاله‌ای که به نام Cyrus the Great and Kingdom of Anshan نوشته، به بررسی موقعیت انشان پرداخته و به استناد شواهد باستانشناسی و متون تاریخی از جمله استوانه کوروش معتقد است که در تله ملیان همون شهر باستانی انشان است. پاس تاکید می‌کند که انشان در دوره‌های ایلامی میانه نقش مهمی در ساختار سیاسی و فرهنگی ایلام داشته. او همچنین به اهمیت انشان به عنوان یکی از مراکز اصلی تمدن در نجد ایران اشاره می‌کند. والتر هینتز، ایرانشناس و زبانشناس آلمانی که کتابش به نام دنیای گم شده ایلام و واقعاً ایلام در بین مردمان ایران گم شده هستش ولی در بین باستانشناسان خارجی گم شده نیستش، اشاره میکنه که اگرچه در منابع موجود با پاتس مستقیما در مورد اینکه تله ملیان انشان تله ملیان هستش اشاره نمیکنه، ولی در آثار خودش اشاره میکنه که تله ملیان نقش بسیار عمده در تمدن ایلام و در نجد ایلام داشته. بسیاری از پژوهشگران دیگر هم با اینکه تله ملیان همون انشانه موافقت دارن، برای اینی که میگن الواح و کتیبه‌هایی که کشف شده در ملیان دارای نام ایلامی هستن، مثل همین کتیبه‌ای که میبینید. البته ما از زبان ایلامی واژه‌های اندکی تو زبان امروزمون هست. یکیش همین توت هست که در فرزاد زیاد پیدا میشه. دومین دلیلی که بهش اشاره میکنن موقعیت جغرافیایی اونه که میگن با منابع تاریخی این موقعیت همخوانی داره. یکی دیگر دلایلش اینه که از سکونت هخامنشی‌ها در تله ملیان مدارکی به دست آمده. یعنی همون جایی که کوروش میگه که من و پدرم و پدر بزرگم و جدم و آبادم از انشان هستش. برخی پژوهشگران هم احتیاط میکنند و میگن که هنوز شواهد غیر قابل انکار در این رابطه وجود نموده، ولی بر اساس برخی از شواهد موجود میگن شهر انشان اگر محل تولد کوروش نباشد ولی نیاکان او در اونجا زندگی میکردن. کتیبه کوروش بزرگ و همچنین منابع یونانی مثل اطلاعاتی که هرودوت میده، هتسیاتس میده، اینها هم نشون میدن که پدر کوروش کمبوجی اول اینا همه شاهان انشان بودن. کوروش هم خودش رو شاه انشان معرفی میکنه قبل از اینکه بگه من شاه ماد هستم و شاه ایران هستم. خشایارشا هم اشاره به همین مطلب داره. از همه مهمتر کتیبه است که معروف به بابلیان کرونیکل هستش که میبینید اینجا که اینم یه سند بالا بین النهرین خارجی است که از اصطلاح کوروش شاه انشان در اینجا در این کتیبه ما این سند رو داریم. در کتیبه خود کوروش هم که اون منشور کوروشی که دیدیم که آقای عرفایی اینو ترجمه کرد برای اولین بار و ترجمه دیگه هم اومده و اون چیزی که ایرانی ها راجع به این منشور میگن نقل قول میکنن خیلی متفاوته با اون چیزی که تو متن کتیبه هستش. میگه منم کوروش شاه بزرگ، شاه شاهان، شاه انشان، پسر کمبوجیه، شاه انشان. این عبارت نشان میدهد که حکومت خاندان هخامنشی پیش از فرمانروایی بر سراسر ایران در انشان بوده. حتی بعضی از منابع میگن که اصلا کوروش ایلامی بوده قبل از اینکه آقا کوروش آریایی بوده باشه.
و نشون میده قبل از اینی که مادها بتونن که تسلط پیدا بکنن بر بخشی از ایران و حکومت ماد رو تشکیل بدن که بعد ما سلسله هخامنشی داریم، هخامنشی ها در این قسمت از فارس حکومتی داشتن و دولت شهری داشتن و بعدها از این منطقه خاستگاهشون بوده که شروع میکنن و میرن جلو. حالا اینی که آقای کوروش ایلامی بوده یا فارسی بوده مورد بحث ما نیست، ولی میخوام بگم که بعضی از منابع به این قضیه اشاره داره. این تپه باستانی ملیان در سال 1324 اسفند 1353 ثبت آثار ملی ایران میشه تحت شماره 1146. 24 اسفند تولد رضا شاه بود. حالا اینا اتفاقی با هم زمان شدن. اما موقعیت این داستان تل ملیان در کجاست؟ تل ملیان در دشت مرو، دشت استان فارس واقع شده. به همین دلیل نسبت به نواحی مرکزی ایران دارای ارتفاع بیشتریه. نزدیکترین رودخونه بهش رودخونه کوره. تمام تمدن‌های بزرگ دنیا کنار رودخونه بزرگ شکل می‌گرفتن که مهمترین رودخونه منطقه به شمار میره. فاصله تقریبی تل ملیان تا رودکور در مسیر مستقیم 5 تا 7 کیلومتر در جهت شمال شرقی. این رود از شمال به غرب به جنوب شرق در دشت مرودشت جریان داشته و تل ملیان در موقعیت نسبتاً مرکزی دشت واقع شده بوده و در نزدیکی این شاخه‌های فرعی و فرعی رودکور و رودخونه‌های پسلی قرار داشته. وجود این آبراها و وجود احتمالی قنوات در اونجا نشون میده که ساکنین دشت تل ملیان از سیستم آبیاری رودخونه کور برای کشاورزی استفاده می‌کرد. ارتفاع تل ملیان از سطح دریا حدود 1600 متر یا 5250 فوته که این حدود 50 کیلومتری شمال شیراز قرار داره و در دشت بیضا هستش. تل ملیان با تخت جمشید حدود 25 کیلومتر تا پاسارگاد حدود 70 کیلومتر فاصله داره. یعنی بعد جاهایی که بعدها در واقع هخامنشی‌ها خودشون رو میرسونن. بر اساس تقسیمات جدید کشوری که تو این اسلاید میبینید، تل ملیان در شهرستان بیضا قرار داره و این شهرستان در 1398 از شهرستان سپیدان جدا شد و به عنوان شهرستان مستقل تأسیس کردید. نام بیضا هم از یک تپه باستانی در روستای تل بیضا گرفته شده است. اما ببینیم که این تل ملیان چقدر جمعیت داشته. بر اساس بررسی‌های انجام شده توسط باستانشناسان گروه دانشگاه پنسیلوانیا به سرپرستی ویلیام سامنر، تل ملیان در اوج شکوفایی خود که در حدود 1100 تا 1500 پیش از میلاده، یعنی در دوره ایلام میانه، همون دوره‌ای که ما شاهد چغازنبیل هستیم، احتمالاً بین 10 تا 15 هزار نفر جمعیت داشت. خیلی جمعیت هستش، 10 تا 15 هزار تا برای شهرهای اون دوره. این رقم باعث شده بود که تل ملیان به عنوان یکی از بزرگترین مراکز شهری در جنوب غربی ایران تبدیل بشه. ویلیام سامنر در مقاله‌ای که در مورد شهر ایلامی انشان و اکتشافاتش در تل ملیان در 1982 نوشته، مساحت شهر ایلام میانه رو در دوره ایلام میانه به بیش از 200 هکتار اعلام میکنه. این شهر 200 هکتار وسعت داشته. بنابراین تخمین جمعیت تل ملیان بر پایه موارد زیر استوار بوده: وسعت شهر، تراکم مسکونی بر اساس بقایای خانه ها و مناطق صنعتی و مذهبی، زیرساخت‌ها، سیستم‌های توزیع آب، آب انبارها، مراکز اداری. البته ناگفته نماند که تراکم جمعیت در شهرهای باستانی آن دوره معمولاً 50 تا 75 نفر در هکتار برآورد می‌شد.
همین محاسبه رو اگه خاطرتون باشه در مورد جمعیت شهر شوش کرده بودن. دانیل پاتس در کتاب باستانشناسی ایلام در 1999 به اهمیت و وسعت تل ملیان اشاره میکنه و جمعیت آن را در رده شهرهای بزرگ ایلامی می‌داند. جورج کامرون هم انشان را یکی از مراکز اصلی تمدن ایلام در شرق شوش میشناسد و میگوید انشان نقش مهمی در گسترش و نفوذ ایلام در نجد ایران بازی کرده. یعنی از همین جاست که هی میاد به سمت شرق ایران. وجود دیوارهای دفاعی، سیستم‌های توزیع آب، آثار معماری همچون زیگورات، سکوهای آیینی، همه نشانگر سازماندهی پیچیده است که نیاز به جمعیتی زیاد و نیروی کار حرفه‌ای داشته. علاوه بر جمعیت ثابت، ممکن است گروه‌هایی از دامداران نیروی کوچ‌نشین مثل عشایر، تاجران یا زائران فصلی نیز وارد شهر می‌شدند و مسلماً این عشایر با اینها یک بدبستونی هم داشتن، برای که تعداد زیادی مورها در اونجا پیدا شد. اما برگردیم به سابقه کاوش‌ها در تل ملیان. اولین، همینطوری که آقای دکتر مهدوی اشاره کردن، اولین گروهی که در واقع در اینجا در تل ملیان کار باستانشناسی رو در سال 1340 شمسی انجام دادن آقای توللی بودن از اداره کل باستانشناسی فارس که سرپرست اون اداره بودن و طی یک فصل 3 ماهه بیشتر کاوش نکردن. یعنی یک فصل در اینجا کاوش کردن. پیش از آغاز پروژه های علمی گسترده در تل ملیان برنامه های سیستماتیک در این محوطه انجام نشده بود تا اینکه در 1971 همونطور که گفتیم یک گروهی به سرپرستی ویلیام سامنر و با همکاری مرکز کاوش‌ها و پژوهش‌های باستانشناسی در ایران به مدیریت آقای دکتر فیروز باقرزاده، این آقای تولدی که دیدید، این آقای دکتر فیروز باقرزاده و همکارانشان در مرکز تحقیقات باستانشناسی برای پیشرفت کار کاوش‌ها نهایت توجه را مبذول داشتند. همچنین دکتر عزت الله نگهبان که اشاره کردند که آقای سامنر میرفت سر کلاس عزت الله نگهبان پدر باستانشناسی ایران، ما در جلسات قبلی آقای محمود خان معرفی کردن آقای نگهبان. عزت الله نگهبان هم موافقت کرد اطلاعات و نتایج حاصله از حفاری‌های 7 تپه رو به منظور انجام مقایسات لازم، چون 7 تپه خیلی نزدیک به شوش بود، اطلاعات شوش هم اینا داشتن و بتونن با، چون شهرهای ایلامی بودن، با اینها مطابقت بکنن. در اختیار قرار داره. اون کتابی هم که آقای ویلیام سامنر نوشته تقریبا یه چیز حدود 20 صفحه از اون کتاب رو هم آقای عزت الله نگهبان در مورد انشان نوشته. کاوش‌ها در محوطه تل ملیان که آغاز شد و 1372 خود آقای سامنر در سال 1974 کارتر بود، الیزابت کارتر که عکس دیدید، استولپر یه ایتالیایی بود که با گروه ایزمئو اگر خاطرتون باشه در شهر سوخته اشاره کردم اونجا کار میکرد، بعدا همون کتابای زیادی هم در مورد ایران نوشت. 1974 استوپلر بود و کارتر بود و سامنر. در 1976 خانم کارتر بود. در سال 1977 سامنر، آلدن، جاکب اینا آمدن کار ادامه دادن تا منطقه دقیقا مورد شناسایی قرار بگیره. جدیدترین تحقیقات و مطالعات و نتیجه گیری های این عملیات رو ما میتونیم در کتاب کارتر و استوپلر که تو کتاب شناسی من معرفی میکنم در سال 1984 و کتاب آقای سامنر در 1988 مشاهده کنیم. آخرین کاوش ها در سال 2004 میلادی برمیگرده که دکتر کامیار عبدی که آقای هومنخان معرفی کردن با همکاری سازمان میراث فرهنگی و کالج دارتموت انگلستان انجام شد. اما برگردیم، این کتابی است که در واقع
خانم کارتر نوشته دست راستی و دست چپ کتابی که آقای سامنر نوشته در مورد این طرح. اینم آقای کامیار عبدی هستش که معرفی کردیم. اما در مورد ادوار تاریخی که در مورد تل ملیان هستش، بر اساس دوره هایی که اگر خاطرتون باشه در شوش هم ما این دوره های تاریخی رو داشتیم، تا 17 تا ما لایه تاریخی داشتیم. در اینجا منطقه که امروز تل ملیان قرار معروفه و در 50 کیلومتری گفتیم شمال شرق شیراز و در دره قرار داره که رودخونه کور اون رو آبیاری میکنه. قدیمی ترین آثاری که در اینجا به دست اومده بر اساس مطالعات کربن 14 بین 4800 تا 550 قبل از میلاد برمیگرده. این چیزیست که دانیل پاتس بهش اشاره میکنه که یعنی ما قدمت این شهر 4800 پیش از میلاده. اگر اون 2000 اونور هم حساب کنیم تقریبا 6800 سال پیش اینجا منطقه مسکونی اومده. ولی بیشترین آثاری که در اینجا به دست اومده مربوط به 3400 تا 1600 پیش از میلاد. ویلیام سامنر آثار به دست آمده از تل ملیان رو به 4 دوره تقسیم میکنه. این دوره ها خیلی معروفه، من یه مقدار در موردش کنم. یه دوره بانیشه یا بانش که حدود 3400 تا 2800 قبل از میلاد. یه دوره کفتریه که بین 1600 تا 2200 که شهر اون دوره حدود 150 هکتار وسعت داشته. دوره کفتری. دوره بانش دوره است که بنا به گفته سامنر پیشنمونه تمدن آغاز ایلامیه. یعنی مدارکی که از بانش در دوره کاوش‌ها به دست آمده شامل الواحی‌گری، مهرها، اثر مهرهایی میشه که بسیار منحصر به فرد بودن. با توجه به شواهدی که از دوره بانش در تل ملیان به دست آمده به نظر میشه که این دوره با دوره پروتو ایلامی، پیش ایلامی در جلگه شوش و دوره جمدرنس در بین النهرین همزمان بوده. سامنر در تقسیم بندی خودش این رو به 3 دوره بانش رو دوره قدیم و میانه و جدید تقسیم میکنه. دوره قدیم یه تطور طبیعی فرهنگ‌های پیش از تاریخ حوزه رود کور متعلق بهشون میدونه، در حالی که دوره بانش میانه شروع میشه نشانه‌های نخستین استقرارهای شهری در تل ملیان دیده میشه. ساختمان‌های خوش فرمی ساخته میشه، روکش ساختمان‌ها از گچ بوده، نقوش هندسی داشتن، ساختمان‌ها داره انبارهای بزرگی بودن که مدارکی در استقرار در تل ملیان در دوره بانش، در بانش میانه. در دوره بانش جدید تل ملیان شباهت محسوسی با آثار سفال‌های به دست آمده از لایه‌های 16 و 14 شوش داره در آکروپول شوش. در این دوره ناحیه مسکونی 200 هکتار وسعت داشته. دیواری گرداگرد خشتی دور حصار این مجموعه بوده و در دوره بانش در حدود سال 2600 به نحو عجیبی نامشخصی متروک میشه. 400 سال کسی اونجا نبوده تا سال 2200 که بهش برمیگردن و دوره کفتری آغاز. بانش احتمالاً از نام یکی از روستاهایی که اطراف تل ملیان هستش انتخاب شد. دوره کفتری هم علتش به خاطر اون سفالای نخودی که در اونجا پیدا اومده و در یک کفترخونه پیدا شده به نام دوره کفتری هستش. از دوره‌های مهم تل ملیان همین دوره کفتری که 2200 تا 1600 رو به خودش اختصاص داده. سامنر در این دوره طولانی 600 ساله 3 مرحله رو شناسایی کرده. کفتری قدیم که 1900 تا 2200، کفتری میانه 1800 تا 1900 و کفتری جدید 1600 تا 1800. دوره کفتری قدیم تداول سفال بانش رو ما توش می‌بینیم که نقوش گیاهان و پرندگان آزمین شده به واسطه اونها. آثار بسیار متنوعی از اونجا از جواهرات و اشیاء فلزی و مهرهای خاصی
به دست اومده و همچنین بقایای گیاهانی مانند گندم و جو و عدس و انگور اومده و نشونده از کشاورزی، یعنی روش کشاورزی با کشت آبی در این منطقه است. دوره کفتری دوره است که پادشاهان ایلامی خودشون رو پادشاه انشان هم شوش و انشان اشاره میکنن. قبلش در دوره دانش این اصطلاح نبوده. اطلاعاتی که از این دوره به دست آمده نشون میده که این دوره وسعت تل ملیان 5 برابر بزرگتر از شوش بوده و یکی از بزرگترین منطقه های پروتو ایلامی به شمار میرفته. سفال ویژه کفتری از این نقطه به بیرون از انشان نفوذ کرده بوده. یعنی این سفال رو در لیان که همون بوشهر باشه، در فسا، در فلیکات جزیره در خلیج فارسه، در تاروت، در بحره، در امارات هم به دست اومده و این خودش نشون دهنده یک رابطه تجارت بین منطقه‌ای رو نشون میده. دوره سوم دوره قلعه است. قلعه به علت این به این سامنر گذاشته که در این دوره شهر داره حصار میشه. اما حصاری که گفتم خشتی حدود 5 کیلومتر. این در این دوره هم تل ملیان از شهرهای بزرگ ایلامی است. شواهد باستانشناسی هم نشون میده که ساختارهای معماری و استقرارهای قابل توجهی در این دوره وجود داشته و توسعه شهر و گسترش شهرنشینی و اینها و تاثیرش رو تمدن‌های اطراف رو ما می‌بینیم. دوره بعدی دوره شقا هستش که هزاره اول پیش از میلاد تعلق داره. به عنوان یکی از مراحل فرهنگی تل ملیان شناخته میشه و دارای سفال‌های دوره شقا هستش و این دوره است که احتمالاً چشپش، هخامنش و کمبوجیه و کوروش اول، کوروش دوم در اینجا، یعنی پایگاه اولیه‌شون رو در این دوره در این منطقه گذاشتن. حالا یه بریکی بدیم ببینیم اگر دوستان سوال دارند سوالاشون جواب بدیم. من آبی بخوریم. خیلی ممنون آقای دکتر، متشکرم. آقا من تو کانال یوتیوب یا من تو کانال یوتیوب دارم نگاه میکنم، اینجا سوالی ندیدم. منم تو کانال همینجا میت که هستم سوالی فعلا ما نداریم. آقا مجید شما که در کلاس هستین اونجا کسی سوالی در به صورت متنی پرسیده؟ ندارم کسی سوال. صداتون من نمیدونم، اگه اجازه بدین من سوال بپرسم. بفرمایید. من سوالم این هست که حالا با توجه به این شاید این سوال خود کلی تره، فکر میکنم تنها کسی که میتونه این سوال جواب بده شما این حدس میزنید چیه مثلا ایران این زمانی که صحبت کردیم مثلا 3400 سال تا 1400 سال قبل از میلاد مسیح جمعیت ایران مثلا توی چه رنجی بوده؟ چون ما الان راجع به چند تا از این سایت ها صحبت کردیم، هر کدوم شما فرمودید یه آندرستندینگی در واقع بخوایم داشته باشیم در مورد اینکه فکر میکنید مثلا جمعیت ایران چجوری بوده. میشه دارید چیزی که بفرمایید؟ ببینید وقتی که ما اون دوره رو میگیم باید توجه داشته باشیم. نجد ایران رو داره صحبت میکنیم. یه سرش در واقع این بر بین النهرینه، اون طرف میره تا سن، این طرف یعنی در شمال شما تا تمام ترکیه هستش، بعد بالا میرید تمام قفقاز هست تا دربند و حتی در یه دوره‌های بالای دربند. یعنی این مجموعه رو در نظر میگیرید. یه برآورد جمعیتی تو دوره هخامنشیان انجام شده بود که در دوره هخامنشی جمعیت ایران 19 میلیون بود. حالا این جمعیت رو میشه با توجه به لشکرکشی هایی که میکردن
تعداد سربازهایی که از نقاط مختلف ایران میرفتن و از روی شهرها اینا نگاه کرد. حالا ما توی این دوره‌ای که داره دوره قبل از مادها و هخامنشی‌ها صحبت می‌کنیم، ما تعداد بسیار زیادی مجتمع‌ها و دولت شهرهای عظیمی رو در ایران داریم. شما مثلا همین تپه یحیی، همین شهیار، تپه حصار، گودین تپه، ازبکی تپه، مالیک، نمیدونم الان بودید با من یا نه، به سمت کردستان برید، بله بودم، به سمت نمیدونم چیز دامغان برید، تپه حصار. یعنی اینی که من میگم ما 100 تا در واقع برنامه میخوایم بذاریم که تمام این فضاها رو معرفی کنیم. همه اینا زیستگاه ها بوده. بعضی اینا زیر مجموعه پادشاهی بوده، مثل ایلام، مثل تمدن اورارتو، مثل تمدن کاسیان یا ماناها، یا چیزای پادشاهی داشتن. بعضی دولت شهر بودند که مثلا فرض کنید آمورتا که برای خودشون یه منطقه وسیعی رو داشتن. یعنی تمام این کشور جمعیت بوده، آدم بوده، تپه های شهرها و زیستگاه های فراوانی بوده. ما مطالعاتمون در این زمینه ها خیلی کمه، ولی من حدسم اینه که تو این فلات در قبل از اینکه آریایی ها بیان، چون تعداد آریایی ها انقدر اندک بوده که حتی مطالعات ژنتیکی نتونسته روی ژن ایرانی ها اثر بذاره و ما ژن آریایی داشته باشیم. حالا برخلاف تصورات که هست، مثلا یه باورایی هست بین مردم، این باورها شفاهی و هم مثلا گسترش پیدا میکنه. یعنی که میگفتم مثلا رضا شاه بی‌سواده، همه میگن از اینکه آدم بسیار باسوادی بوده، بسیار خط خوبی داره، گزارشش هم هستش توی موقع که مسئول حفاظت از سفارت آلمان بوده، گزارش روزانه شما دیدم خط بسیار خوبی. این منطقه در واقع فلات ایران، حتی ما الان مثلا در شهرداد که یک شهر خیلی بزرگی بوده، الان رودخونه شور داریم. این رودخونه قبلا شور نبوده و مردم اونجا زندگی میکردن، زراعت میکردن، کشاورزی میکردن. ببینید شما تا گرمترین و سختترین نقاط با یک ابتحالات جلسه بعد نشون میدم من چقدر این مردم هوشمند بودن، چقدر دانا بودن که تونستن تو اونجا یک شهر بسیار عظیمی رو توی چیز درست بکنن. من حدسم اینه، ممکن حالا اشتباه بکنم، حداقل 10 میلیون قبل از اومدن آریایی ها تو ایران جمعیت بود. ولی اون انسان‌های هوموساپیانی که گروه اول هستن و حالا بر اساس تئوری ها از آفریقا و از جنوب وارد ایران میشن، اونا رو میگن حدود 1000 نفر بود. ولی ما انسان‌های دیگه‌ای رو هم توی ایران داشتیم، ولی ما الان نسل هوموساپیان ها هستیم، ولی تعدادمون هم با انسان‌های نئاندرتال هم ازدواج کردن، با هایدلبرگ هم ازدواج کردن، با نمیدونم دنیسوارا هم ازدواج کردن و اینا مثلا قاطی شدن، ژن‌های اونا هم بعضیشون هستش. ولی اون جمعیت بسیار اندکی بوده که میگن حدود 50,000 سال پیش به ایران بود. ولی خب اینا شروع کردن گسترش کردن. بله. از خدمت شما دلیل اینکه این سوالو میپرسم اینه که بعد از اینکه من کتاب هرودوت خوندم، توی تجزیه و تحلیلش داشتم بررسی میکردم، یک جایی خوندم که پرشینا تو زمان در واقع سایرس و داریوش حدود 1 میلیون نفر بودن و توی امپراتوری ایران پرشیا حدود مثلا 20 میلیون که از هند باشه تا یونان جمعیت بوده. خب همون 1 میلیون هم اگر فرض کنیم بوده، خب این یک جمعیت خیلی خیلی زیادی برقرار هست. 1 میلیون بوده. دارم میگم اینه که من از اون منطقه میام و واقعیتش اینه که در مورد خوزستان شما گفتیم که چقدر سایت های باستانشناسی وجود داره. توی استان فارس هم، حالا من زیاد با خوزستان آشنا نیستم،
ولی واقعا شما هر نقطه ای رو دست بذارین ما بهش میگیم تول. از این تول ها خیلی خیلی زیاده. یعنی سایت هایی که مثلا فرض کنید ما اینجا به حال این در واقع اصل پیکنیک رو زیاد داریم دیگه. یه جایی رو میخوام بریم پیکنیک، بعد میخوام بریم مثلا اینجا رو ببینید، توی گوگل مپ نگاه میکنین که مثلا خب کجا دارین میرید، شما از بالا که نگاه میکنین خیلی راحت میشه فهمید بله اینجا یک شهر باستانیه. انقدر این چیزا رو من اونجا زیاد دیدم و در واقع جای تا جای استان فارس این شهرهای باستانی وجود داره و خب جمعیت هم داره زیاد میشه، تکنولوژی داره زیاد میشه، مردم ماشینای خیلی عجیب و غریب الان دارن، تازه به حال به نسبت بقیه عقب افتادن به نسبت بقیه کشور، ولی یه اینو دارن که تراکتور بگیرن، بولدوزر بگیرن، در حال زمینه کشاورزیشون رو بست بدن. میبینید که چقدر راحت دارن میان توی این سایت هایی که شما دارین میبینی که این یه شهر باستانیه ولی خیلی راحت داره میاد، هیچ هم براش مهم نیست هیچ اتفاقی، یعنی اصلا شناسایی نشده، چه برسه اینکه مثلا بخواد حفاظت بشه. ببینید آقای عرفایی، عبدالحمید عرفایی که تنها کسی است که خط ایلامی رو توی ایران یکی از معدود کسی خط ایلامی رو میخونه، مقاله ازش بخوندم در خوزستان، دیگه در خوزستان حداقل 5000 نقطه باستانی هستش. همین آقای سامنر در فارس شما در حوزه همین رودخونه کرد نزدیک 500 تا منطقه را چیز کرد. آقای یوسف مجیدزاده به روی جیروف کار میکرد، بعد این تو حریر رود از اون سرمنشهش که میاد 390 کیلومتر میاد پایین، تمام این رودخونه اطرافش سایت های باستانیه، اصلا لا حد ولا تحصیلش. ولی خب متاسفانه اینا روش کار نشده. حالا این بحثایی که ما میکنیم شاید انگیزه برای اقلا نسل‌های آینده باشه و نوه‌های ما، نتیجه های ما برن مثلا در رابطه با اینا مطالعه بکنن. خیلی هست. خیلی ممنون. خب اگه اجازه بدید من قبل از اینکه ادامه یه مقداری هم شما هم بتونه گلوتون استراحت کنه، در مورد بحث مربوط به کوروش که آیا متعلق به انشان بوده یا متعلق به تمدن ایلام بوده یا یه شخص فارسی بوده، این خیلی بحث جالبیه، مقالات متعددی در موردش هست. یکی از این مقاله پاتسه. من چون به ریشه کلمه ها علاقه دارم، در مورد نام کوروش وقتی تحقیق کردم یک شخصی هست به اسم جی تاورنیر که این برای تز دکتراش در سال 2007 یه واژه‌نامه کلمات فارسی باستان منتشر کرده و منبعش هم تمام کتیبه های فارسی و کتیبه های زبان های دیگه به خصوص ایلامی بوده که کلمات آریتی فارسی توشون هست و این کتاب بسیار جالبیه. در واقع میشه گفت مثل دیکشنری فارسی باستان میمونه، باز ذکر منبع این که این کلمه رو ما از کجا داریم و ریشش چیه. و خب مسلماً کلمه کوروش هم مورد تحقیق ایشون بوده که این کلمه فارسی هست یا نه. ایشون تقریباً میشه گفت حرف آخر رو در زمینه ریشه شناسی نام کوروش زده که یکی از مسائل خیلی مورد بحث هم هست و نظر ایشون اینه که کلمه کوروش کلمه فارسی نیست نام، و نظر قوی داره که کوروش احتمالاً به احتمال بالا یک کلمه ایلامیه، از زبان ایلامی اومده و خب دلایل خطی داره و دلایل زبانشناسی داره. مثلا دلیل زبانشناسی که هیچ ریشه شناسی معتبری در زبانهای هندو ایرانی و هندو اروپایی برای ریشه کلمه کوروش پیدا نشده. دلایل خطی این که تو کتیبه‌های ایلامی نوع نگارش کوروش در واقع کورش نوشته شده. دلایل دیگه هم داریم، ما اسم کوروش رو تو جاهای دیگه هم پیدا کردن قبل از فکر کنم دوره هخامنشی. به نام غیر رایجی نبوده بین اهالی ایلام، به خصوص اهالی منطقه انشان. و اینم گفتم جالبه
در تایید اون قسمت حرف که کوروش خودش رو پادشاه انشان معرفی میکرده قبل از هر چیز دیگری، نگفته من پادشاه فارسم یا پادشاه مادم، حتی نام کوروش هم میتونه، یعنی به نظر میسه نام ریشه زبان ایرانی یا فارسی نداره. و همین مسئله به مقدار کمتری در مورد نام چیشپیش که لحنش هم خیلی جالبه، مثلا با کلمات دیگه ایلامی اگه شما مقایسه کنید خیلی تفاوتی نداره. و کمبوجیه هم صادقی، اونا هم ریشه فارسی معتبری براش پیدا نشده و حدس قوی میزنن که این کلمات ایلامی باشن. نام هخامنش ریشه فارسی باستانش مشخصه و بعد از کوروش، از داریوش به بعد هم کلمات نام پادشاه هخامنشی ریشه های فارسیش کاملا مشخص و واضحه، ولی کوروش و چیشپیش و کمبوجیه حالا به درجات مختلف مورد شک هستن که اینا کلمات فارسی هست. این گفتم جالبه برای بینندگان و شنوندگان اینو بگم. کتاب آقای تورنیه هم میتونن در آرشیو پیداش کنن و منبع خیلی جالبی برای ریشه یابی کلمات فارسی باستان. خیلی ممنون. البته من اعتقادم اینه که آریایی که اومدن به ایران، حالا در موردشون که دو دوره اومدن و 1000 سال فاصله هستش، آریایی چیزی که با خودشون آوردند زبانشون بود، میتولوژیشون بود، دامشون بود. البته یه عده میگن اسلام آریایی آوردن، در صورتی که بعدن که مطالعات استخوان‌شناسی و حیوان‌شناسی و این چیزا تو باستان شناسی کردن، نه تو ایران قبلا هم وجود داشته. و چرخ این چیزی که آریایی با خودشون اومدن، نه معماری داشتن، نه شهرسازی داشتن، افراد کوچنده بودن، عشایر بودن، ستلمنتشون به صورت موقت بود، از این دنبال مراتع از این نقطه به نقطه دیگه میرفتن و در چادرها زندگی میکردن. وقتی آمدن ایران، همون در شوش، همون کاخ شوش ایلامی به اینا خیلی یاد داد، همین شهر انشان بهشون یاد داد، تونزادی بهشون یاد داد و ایرانی ها چون ما بین النهرین درگیر بودن از اینا هم خوب استقبال کردن. و مردمان جنگنده هستن، جوانن، نیرو دارن، فلان دارن و باهاشون هم همکاری کردن و بابل رو شکست. حالا این داستان خیلی مفصله، ولی ایلامی ها و تمدن‌هایی که قبل از ایران بوده خیلی به هم کمک کرده. و به هر حال ما اگر که افق بزرگتری رو هر تمدنی می‌بینه به خاطر روشونه‌های افراد دیگه واسطه، ولی همیشه این حق ایلامی ها خورده شده در مورد با هخامنشی، حتی بین مردم خود ما که اطلاعاتی راجع به اونها ندارن. اما بریم سر بحث، ادامه بحثمون، یافته ها و کاوش هایی که در تل ملیان به دست اومد. این نقشه در واقع تمدن های همجوار با اون دوره با تل ملیان رو نشون میده. در مورد کتیبه های خوانده شده در تل ملیان اطلاعات جالب و نسبتا مهمی وجود داره، هرچند حجم متن کتیبه های کشف شده نسبت به سایت های دیگر مثل شوش خیلی کمتره. و تل ملیان 250 لوح و قطعه لوح گلی کشف شده است. بیشتر نوشته‌های کشف شده در تل ملیان به خط میخی اکدی و ایلامی کهن هستند. مضمون بسیار از این کتیبه‌ها اداری و اقتصادی است، مثل فهرست کالاها، افراد، معاملات، مالیات‌ها یا ذخیره‌سازی انبارها. در شوش هم ما همین رو دیدیم، در جیرفت هم همین اگر پیدا بشه همین داستان مشابهش وجود داره. بعضی لوح‌های کوچک نشان دهنده مدیریت املاک یا حمل و نقل محصولات کشاورزی است که در بین آنها نامه‌ها و فرمان‌های دولتی از مقامات یا سرپرستان دیده میشه که ارتباط بین انشان و دیگر نواحی ایلامی یا سومری را نشان میدهند. لوح‌هایی هم با نام پادشاهان انشان
مثل پوزور اینشوشیناک و دیگر شخصیت‌های شناخته شده در تله ملیان به دست آمده است. محتوای این کتیبه‌ها نشانگر آن است که از حدود هزاره سوم پیش از میلاد انشان از اهمیت سیاسی و اقتصادی برخوردار بوده. همچنین کتیبه‌های به دست آمده که نام انشان درش هست. پژوهشگرانی مثل آلبرت نیسمان و تیم دانشگاه پنسیلوانیا بیشتر این متن‌ها را در دهه‌های 1970 و 80 خونده و تحلیل کردند. در کاوش‌های تله ملیان اشیاء متنوعی کشف شده که نماینگر زندگی روزمره و فعالیت‌های اقتصادی و باورهای مذهبی ساکنان آن دوره هستند. این اشیاء عبارتند از ظروف سفالی و نقش و نگارهای هندسی، حیوانی مربوط به دوره‌های مختلف، ابزارهای سنگی مختلف به دست اومده، اشیای فلزی از جمله زیورآلات از اونجا به دست آمده، آثار هنری کوچک مثل پیکره‌های گلی از انسان و حیوان، مهرها و اشیای اداری مربوط به فعالیت‌های اقتصادی. بر روی بسیاری از مهرهای استوانه‌ای مثل این نمونه تصاویری از موجودات ترکیبی مثل شیر و عقاب، موجودات دوسر، سگ کماندار مشاهده می شود. این نقوش نمادهایی از قدرت، حفاظت و مفاهیم آیینی بوده و نشان دهنده باورهای اسطوره‌ای مردم آن زمان هستند. در برخی از موم‌ها صحنه‌ای از مناسک مذهبی مثل قربانی کردن حیوانات، نیایش در برابر خدایان و اجراهای آیینی را به تصویر می‌کشند. این نقوش و نوع خود اطلاعاتی درباره دین و آیین‌های رایج تو منطقه نشون میده. تصاویر موجوداتی مانند شیر، بز، گاو، پرندگان و مار همراه با نقوش گیاهی بر روی موها دیده میشه. این نقوش ممکن است نمادهای مذهبی از طبیعت، باروری و مفاهیم مرتبط با کشاورزی و دامداری باشند. برخی موها دارای نقوش هندسی مانند مارپیچ هستند که مفاهیم انتزاعی رو نشون میده، شاید هم مفاهیم آیینی باشه. در بخشی از تل ملیان بقایای کارگاه‌های فلزی شامل کوره و قالب ریخته‌گری هم به دست آمده. این شواهد نشان میدهد که تل ملیان یکی از مراکز مهم تولیدات فلزات احتمالاً برنز و مس. خلاصه آنکه کشف نام انشان در کتیبه‌های تل ملیان در کنار وسعت شهر، سبک سفالینه‌ها، ساختار شهری، توالی لایه‌های فرهنگی باعث شد که ویلیام سامنر و تیمش به طور قطعی تل ملیان را با شهر تاریخی انشان یکی بدانند. این شناسایی خودش کشف مهمی در باستانشناسی ایران و جهان بشد. اما در مورد معماریش آقای مجید خان خونده بودی که حیات مرکزی معماری اسلامیه، درسته؟ تو دانشکده یادتون میاد؟ تل ملیان دوستان بوده. بله، تل آقای هومن یادش میاد دیگه، حیات مرکزی معماری اسلامیه. ما تو شوش هم دیدیم، تو جیرفت هم دیدیم، توی تل ملیان هم الان خواهید دید. تل ملیان از دوره‌های پیش از تاریخ حدود 6000 سال پیش تا دوره‌های ایلامی میانه و حتی اوایل هخامنشیان مسکونی بوده. معماری در تل ملیان نشان دهنده وجود یک شهر گسترده سازمان یافته با برنامه‌ریزی شهری در دوره‌های مختلف است. شناخت معماری ایلامیان و پیدایش ساختارهای اولیه قدرت در نجد ایران از اهمیت فوق‌العاده و انواع ساختمان‌هایی که ما در تل ملیان باهاش روبرو هستیم. یکی ساختمان‌های مسکونیه، خانه‌های مردم عادی بیشتر ساده و با کمترین تزیین ساخته می‌شده. خانه‌ها مجموعه‌هایی از چند اتاق با حیاط مرکزی بودند. فضاها معمولاً دور حیاط مرکزی سازماندهی می‌شدند. پلن بیشتر خانه‌ها مربع و مستطیل شکل بود. خانه‌ها دارای دیوارهای داخلی نسبتاً ضخیم، گاهی تا 1 متر، که هم به خاطر استحکام هم برای آینه حرارتی متناسب در هوای گرم مربوطه شده. بعضی خانه‌ها فضاهای مجزایی
برای انبار کردن غلات یا ظروف سفالی داشتن. خانه ها معمولا از خشت خام ساخته میشد. یک نوع دیگه ساختمان‌هایی که بود ساختمان‌های اداری و حکومتی بوده که ساختمان‌های بزرگتر بوده با نقشه‌های پیچیده‌تر نشان دهنده کارکردهای اداری یا سیاسی بودند. فضاهای ذخیره‌سازی، دفاتر یا اتاق‌های رسمی در این بخش‌ها قرار داشتند. ملیان در دوره اوج خود یعنی دوران فرماندوایی انشان مرکز اداری بسیار بزرگی بوده. اما در مورد معابدشون هنوز یک معبد کامل در تل ملیان کشف نشده، ولی ساختارهایی وجود دارند که احتمالاً کاربرد مذهبی داشتند، مثلا اتاقهای بزرگ با پایه ستون سنگی با سکویی در یک طرف فضا که میتواند جایگاه آیینی یا جایگاه شاه یا فرماندار باشه. از دیگه ساختمان‌هایی که در اونجا بوده انبارها و کارگاه‌ها بوده. شواهدی از وجود انبارهای غله، انبارهای کالا، فضاهای تولیدی مثل سفالگری، فلزکاری به دست آمده. در تل ملیان خندق و استحکامات دفاعی بوده که نشانه‌هایی از دیوارهای دفاعی در اطراف بخشای عمده و مهم ملیان دیده میشه. گرچه هنوز این دیوارها کاملا کشف نشدن، اما احتمالاً شهر دارای سازمان برای دفاع، تفکیک مناطق مسکونی و حکومتی بوده. در قسمت شهرسازی به مقدار بیشتر توضیح میدیم. ساختار بناها به این ترتیب بوده که دیوارها ضخیم، محکم و بلند ساخته میشد. برای استحکام بیشتر معمولا دیوارهای بسیار بیرونی قطورتر بودند که از وجه ملاحظات اقلیمی هم منطقی به نظر میرسه. برخی دیوارها روکش گلی اضافی داشتند که برای جلوگیری از فرسایش بودند. اتاقها فضاهای مربع یا مستطیل شکلی بودند. کف اتاقها گاه با گل کوبیده و صاف شده. در بعضی نقاط بقایای کفهای گچی هم در دست آمده که نشون دهنده پیشرفت معماریشون بوده. حیاط مرکزی داشتن. بسیاری از واحدهای مسکونی اداری دارای حیاط مرکزی بوده که اتاقها پیرامون ساخته میشه و این یکی از شیوه‌های معماری در دوره ایلام هستش. راهروها یه ورودی‌های ساده بودن، گاهی چارچوبی با چارچوب چوبی ساخته می‌شدن. راهروها باریک بودن، ساختمان‌ها رو به هم متصل می‌کردن. مثل این پلن‌های تو آمریکا میگن ترین پلن، راهروهای باریک رو اونجا هم داشتن. مساله ساختمانی چون خشت خام بوده که مهمترین مساله بوده. خشت‌ها معمولا بزرگ بودن و مستطیل شکل بودن، با دست یا با قالب‌های ساده می‌ساختن. آجرهای پخته هم در برخی نقاط بناهای مهمتر به کار می‌رفتن. سمت چپ نمونه همون آجرهاست، ولی کمتر بوده و بیشتر به دوره‌های پیشرفته تعلق داره. برای ملات از گل استفاده می‌کردن. بعضی موقع گل و کاهگل بوده. از تیرهای چوبی برای سقف و درگاه‌ها استفاده می‌کردن. البته چون چوب زود فاسد می‌شده بقایای کمتری ازش مونده. از تزئینات استفاده می‌کردن. این نمونه‌های آجرهایی است که پخته بوده هستش و اینم بازم نمونه آجرها هستش. تزئینات هم خیلی ساده بوده. از رنگ‌آمیزی برای پوشش‌های گچی و زیباسازی فضاها استفاده می‌کردن. به دست چپ این نمونه تزئیناتی هستش که در داخل بنا هست. دست راست اون تیم دانشگاه پنسیلوانیا است که داره این تزئینات رو در اونجا برداشت میکنه. از رنگ‌آمیزی و پوشش‌های گچی برای زیباسازی فضاها استفاده میکردن. در ساختمان‌های مهمتر آجرهای قالبی با نقوش ساده یا موم‌های گلی مثل نمونه‌ای که در چوب زنبیل بود استفاده می‌شود. لازم به ذکر است در دوره ایلام پیشین، پروتو ایلام که 2700 تا 3200 قبل از میلاده، ساختارها بسیار ساده بیشتر مسکونی بوده، ولی در دوره ایلام میانی، همون دوره کفتری اگه خاطرتون باشه، زمانی که ملیان به نام انشان مرکز مهمی شده،
معماری پیشرفته تر میشه، ساختمان ها بزرگتر و سازمان یافته تر میشن. معماری تل ملیان باز تاب دهنده یک تمدن شهری منظم مبتنی بر مصالح محلی و ساماندهی اجتماعی پیچیده و کاربردهای متفاوت مسکونی، اداری، صنعتی و دفاعی است. این معماری زمینه‌ساز ظهور معماری پیشرفته‌تر در دوران ایلانی و بیشتر تمدن‌های جنوب غربی ایران شد. اما در مورد شهرسازیشون، خود تل ملیان در دشت حاصلخیز مردش در نزدیکی رود کرد به دلیل دسترسی به منابع آب، خاک مناسب و مسیرهای ارتباطی جایگاه مناسبی برای استقرار جمعیت‌های کهن بوده است. باستانشناسان به ویژه تیم باستانشناسی دانشگاه پنسیلوانیا در کاوش‌های گسترده‌ای که انجام دادن متوجه شدند که تل ملیان شهری که دارای برنامه‌ریزی شهری بوده. ساختار شهر به چند بخش عمده تقسیم می‌شده. بخش مرکزی که هسته اداری شهر رو تشکیل میداده به نظر میرسه مقر فرمانروایی و مرکز اداری بوده. بناهایی در اونجا بوده و پلن‌های منظم، دیوارهای قطور در این بخش شناسایی شده. یک منطقه مسکونی بوده با خانه‌ها و دیوارهای پشتی، معمولا پلن مربع مستطیل. اینها در کنار کوچه‌های باریکی ساخته شده که به نظر میرسد با نوعی نظم فضایی طراحی شده. فضاهای صنعتی و کارگاهی شواهدی از کوره‌ها، کارگاه‌های سفالگری، فلزکاری در اطراف شهر وجود داشته. حصار یا دیوار حفاظتی و خندق برای دفاع از مراکز اصلی شهر و در فصول بارانی کنترل آب و جلوگیری از طغیان رودخانه‌های فصلی ایجاد شده بود. بر اساس داده‌های باستانشناسی، خندقی که در اطراف بخش مرکزی ملیان کشف شده حدود 20 تا 25 متر عرض داشته. عمق خندق در بعضی نقاط به 5 متر یا بیشتر می‌رسیده. لبه‌های خندق به صورت نسبتاً منظم شیبدار ساخته شده بودند تا هم خاک به داخل خندق نریزد، هم دفاع راحت‌تر باشد. نظام آبیاری شهر شواهد مهمی از وجود سیستم‌های آبیاری دیده شده که برای زمان خود بسیار پیشرفته بوده. در حفاری‌ها کانال‌های کم عمق کشف شد که به نظر می‌رسد برای هدایت آب از رودخانه‌های فصلی اطراف برون شهر و مزارع ساخته شده بودند. این کانال‌ها با دست حفر شده بوده، دیوارهایشان را با گل یا خشت خام مقاوم می‌کردند تا ریزش نکنند. بقایای حوضچه‌هایی در اطراف مناطق مسکونی کشف شده که ممکن است برای ذخیره آب در ماه‌های خشک استفاده می‌شده. این محوطه حوضچه‌ها دارای کف کوبیده و گل‌اندود شده بودند تا مانع نفوذ آب به زمین شود. وجود این سیستم آبیاری نشان می‌داد که ساکنان تل ملیان باید نوعی سازمان اجتماعی برای برنامه‌ریزی، تعمیر و استفاده از آب داشته باشند. مثل همون سیستمایی که قدیما ما برای آبیاری و مرمت رودخانه‌هامون داشتیم و قناتامون داشتیم. و آب مهمترین و اساسی ترین در ایرانه به خاطر ریزش کم بارون 300 میلیمتر در سال و مدیریت آب یکی از مهمترین بوده و نظام تقسیم آب و کنترل تقسیم آب و مدیریت آب بسیار بسیار در ایران مهمه. اما در مورد راه‌های تجاری این تل ملیان با کجاهای این شبکه در ارتباط بوده. در واقع این یک شبکه گسترده‌ای بوده که میتونسته این نجد ایران رو به بین النهرین از یه طرف، دره سند از یه طرف، خلیج فارس از طرف دیگه، آسیای مرکزی در بالا متصل کنه. در 4 جهت اینا ارتباط داشتن و بر اساس شواهد باستانشناسی مهمترین مسیرهایی که در تل ملیان بوده عبارت هم نموده. یک مسیر غربی بوده به سمت بین النهرین که میرفته به شوش، جلگه دجله و فرات که تمدن‌های سومر و آکت و بابل بودن. کالاهایی که از این مسیر میرفته لاجورد بوده
سنگ‌های قیمتی بوده، فلزات بوده، کالاهای لوکس، پارچه، نقره و مهرهای استوانه. این مسیر میرفت. در مورد لاجورد هم قبلا گفتم که از بدخشان و اینا می اومده، موندیگرد با از اونجا می اومده به شهر سوخته و بعد می اومده جیرفت و می اومده تو این مسیر تل مریان و از اینجا می رفته به شوش و از شوش می رفته به بنونهر. این مسیر غربی یکی از مهمترین مسیرهای تبادل فرهنگی و اقتصادی بوده. علاوه بر این مسیر سبک‌های هنری و نوشتاری و اینا رو هم می‌بردن. همیشه راه‌ها فقط کالا نمی‌بردن، فرهنگ هم می‌بردن. مثلا شما در جاده ابریشم می‌بینید دین اسلام هستش که میره خودشون میرسونه به چین و مارچین و اون طرف. در واقع تجار بودن که اینو بردن. فرهنگ رو میبرن، زبان رو میبرن، معماری رو میبرن، نحوه غذاها رو میبرن. خیلی تاثیر راه‌ها تاثیر بسیار زیاد. یه مسیر شرقی بوده به سمت بلوچستان و دره سم که با تمدن هاراپا که قبلا بهش اشاره کردیم ارتباط داشت. این مسیر میرفته به کرمان که تپه یحیی بوده که یکی از تپه‌های بسیار بسیار مهمه توی ایرانه که ما بعدا در مورد صحبت خواهیم کرد. از طریق تپه یحیی میرفته بلوچستان، میرفته دره سم. کالاهایی که می اومده لاجورد بوده که از بدخشان می اومده، سنگ‌های صابونی بوده و ظروف و مهرها بوده. این مسیر به لحاظ مبادله منابع کمیاب بویژه لاجورد از اهمیت بسیار زیادی برخوردار. یه مسیر داخلی بوده به سمت مناطق مرکزی و شمال نجد ایران که میرفته سیلک کاشان، میرفته ری، همدان، زنجان. که این کالاهایی که اینجا می‌بردن سفال بوده، فلزات بوده، ابزار بوده، خوراکی ها بوده. این مسیر شبکه‌ای از مراکز شهرهای داخلی رو نه تنها به هم مرتبط کرده، امکان انتقال و فناوری و فرهنگ و اینا رو میداده. مثلا ما خیلی کارهایی که توی تمدن مارلیک داریم مشابهش رو تو سیلک می‌بینیم. یعنی از اون شمال اومده خودش رو رسونده به کاشان، نقشه‌ای که ما در سیلک، یعنی اینا خیلی اثرات بسیار زیادی رو می‌داشته. یه مسیر بوده، مسیر جنوبی به سمت خلیج فارس و بنادر جنوبی که میرفته به فیروزآباد یا لار، از اونجا میرفته به بندرهای خلیج فارس مثل لیان که بوشهره و سیراف. کالاهایی که این مسیر میرفته صدف بوده، مروارید بوده، کالاهای دریایی بوده، مس بوده که از طریق عمان محصولات کشاورزی رو به منطقه شبه جزیره عربستان میرفتن. حتی تمدن‌های دورتر مثل دیلمان همون بحرین امروزی است متصل می‌کردن. یعنی یک سری مسیرهای دریایی هم تو این فاصله اینا طی می‌کردن. خلاصه در کل تل مریان شبکه پیچیده‌ای از تبادلات اقتصادی، فرهنگی و سیاسی وجود داره که در 4 سمت حرکت می‌کرد. اما بریم وضعیت حقوقی اجتماعی مردم و قانونمندی و این مسائلشون بسیار مهمه توی این جمعیت‌ها که باعث ماندگاریشون میشه. جامعه تل مریان مانند بیشتر تمدن‌های باستانی دارای ساختار طبقاتی بوده. خانواده سلطنتی اشراف بودن، کارمندان و کاتبان بودن که ما بعداً تو دوره چیز می‌بینیم در ایران بهشون میگن، کشاورزان و صنعتگران بودن که بعداً تو دوره هخامنشی بهشون بودن اون تخشان و دوره اسلامی بهشون بودن محترفین، بردگان و افراد وابسته بودن. در تل مریان شواهدی از مراکز بایگانی و اسناد رسمی که بهتون گفتم نشون میده که مالکیت زمین، کالاها، حیوانات، خانه‌ها به صورت مکتوب قابل انتقال و ثبت می‌شده. قراردادهای اقتصادی، ازدواج، ارث، اجاره و کار وجود داشته و همه اینا ثبت می‌شده. بر اساس الواح ایلامی افراد چه زن و مرد می‌توانستند مالک زمین، حیوان و خانه باشند. زمین یا اموال خود را به دیگران بفروشند یا وقف کنند. قواعد مشخصی هم برای انتقال اموال پس از مرگ که ارث باشه، قوانین ارث وجود داشت.
در تل ملیان لوح‌هایی یافت شده که مربوط به دعوا بر سر زمین، بدهی و پرداخت، نقض قراردادها هستند. در این اسناد طرفین دعوا شهود و مقام تصمیم گیرنده مشخص شدند، یعنی نظام دادگاهی داشتن، یک دادگاهی به اینا رسیدگی میکرد. بردگان یا کارگران قراردادی حق مالکیت نداشتند که آزادی حرکتشان محدود بود. با این حال برخی از آنها میتوانستند اموال اندکی داشته باشند و یا در اسناد به عنوان شاهد ذکر شوند. معابد در انشان از حقوق ویژه برخوردار بودند، میتوانستند کالا و حتی نیرو کار داشته باشند. وقتنامه‌هایی وجود دارد که در آن افراد اموال خود را به خدایان یا معابد می‌بخشیدند. برخی نهادهای مذهبی نیز احتمالاً نقشه کار داوری و حکمیت و کار قضات رو انجام میدادند. ما اگه خاطرتون باشه توی شوش هم همین موارد رو مشابهش رو دیدیم، یعنی این فرهنگ ایلامی، چون اونجا هم همینه اینجا هم همینه. اما در مورد زنان حالا تو ایران باشون چیکار میکنن؟ گرچه در تل ملیان شواهدی در مورد نقش زنان خیلی نداریم و محدوده، ولی میتوان به استناد شواهد باستانشناسی و متون ایلامی تصویری از این تمدن ارائه داد که نسبت به هم عصران خود دیدگاه متمایزی نسبت به زنان داشتند. یعنی حقوق زنان وقتی مقایسه میکنید در بین النهره با شوش، با ایلام، با دجیروف کاملا متفاوته. در ایران خانم ها جایگاه بسیار بالاتری نسبت به تمدن غیر نهره دارند. در برخی گروه های کشف شده در تل ملیان زنان با نام آنها یا تصویر آنها زنان با اشیاء تزیینی، مهرها و ظروف و زیورآلات دفن شدند که این موضوع نشان دهنده که برخی از زنان از موقعیت اجتماعی بالا یا استقلال اقتصادی برخوردار. کشف مهرهای استوانه‌ای متعلق به زنان با نام آنها یا تصویر آنها نشانه این است که برخی زنان در فعالیت‌های اداری یا اقتصادی مشارکت داشتند. در متون خط میخی ایلامی نام زنان به عنوان دریافت کننده سهمیه، مالک اموال یا کارگر ثبت شده. گاه زنانی به عنوانهای مانند بانوی خانه یا سرپرست انبار دیده می شود. شواهدی وجود دارد که برخی زنان می توانستند زمین یا حیوانات اهلی را به ارث ببرند یا وقف کنند. در برخی اسناد حقوقی زنان به عنوان طرف دعوا یا شاهد آمدند که نشان دهنده جایگاه قانونی آنها. اما وضعیت کشاورزی اینها چگونه بوده؟ تل ملیان جز دره‌های مرتفعی است که مابین ارتفاعات دشت جبال زاگرس در مغرب استان فارس قرار گرفته. در این منطقه به حد کافی برای زراعت انواع غلات باران میبارد. این منطقه یکی از نواحی حاصلخیز و مصدق و مرغوب در نواحی کوهستانی در گذشته حال محسوب می‌گردد. حتی سامنه میگه الان این منطقه با همون 6000 سال پیشش از نظر کشاورزی هیچ فرقی نکرده. محققین و متخصصین نباتات و حیوانات که بر روی آثار نباتات و حیوانات مکشوفه در حفاری‌ها مطالعه نمودند اظهار می‌دارند که تغییر زیادی در توزیع و بافت نباتات و حیوانات از اواخر هزاره دوم پیش از میلاد تا کنون در منطقه ایجاد نگردیده. این دره به آسانی به وسیله راه‌های موجود تبادل فراورده منابع طبیعی کوهستانی را با مناطق فارس و خوزستان مرتبط می‌نماید و دارای مراتع فراوانی برای پرورش دام است و کشاورزی و دامپروری هر دو منابع اقتصادی خوبی در این منطقه بودند. گونه‌های گیاهی شناخته شده در تل ملیان گندم جوی که به صورت گسترده کشف می‌شده، عدس، نخود، باقالا که بخش از رژیم غذایی و منبع پروتئینی مهمی برای مردم بوده، کتان برای تهیه روغن، تهیه الیاف پارچه‌ای مورد استفاده قرار می‌گرفته، انگور، گیاهان دارویی، شنبلیده و زیره. در کاوش‌های تل ملیان جانورشناسان باستانی توانستند استخوان‌های حیوان‌های متعددی را شناسایی کنند. گاو، گوسفند، بز بیشترین درصد رو داشتند. حیوانات وحشی مثل گراز، آهو، خرگوش نیز مشاهده شده استخوان‌اش.
خلاصه آن که مردم ملیان عمدتاً کشاورز بودند و وجود آبراها و آثار سیستم آبیاری نشان از کشاورزی سازمان یافته می‌دهد. آنان از شیر، گوشت و پوست حیوانات اهلی برای تغذیه و پوشاک استفاده می‌کردند. پیدا شدن ظروف پخت و پز، کاربرد آنها در پختن خوراک، نان و نگهداری و ذخیره غذا نشان می‌دهد که آنان در زمینه کشاورزی و استفاده از این حیوانات خیلی تبحر داشتند. پوشاک اونها عمدتاً از پشم گوسفند، الیاف گیاهی مثل کتان تهیه می‌شد. مهرها و نقشه برجسته تصویر افرادی را با دامن و شال نشان می‌دهد. شواهدی از کارگاه‌های سفالپزی، فلزکاری و سنگساک‌ها نیز به دست آمد. اما نحوه تدفین که نشون دهنده باورها و آییناشون هستش، مثلا ما توی جیروف دیدیم که 4 نوع سیستم تدفینه. این نشون میده که این ملت با همدیگه جنگ و جدل نداشتن، باورها و عقاید همدیگه را قبول داشتن، کنار هم زندگی میکردن. این نبوده که این باهایی، این کلیمی، این مسیحی، این مسلمان. خیلی این چیزا بسیار مهمه. در تل ملیان برخلاف بسیاری از محوطه‌های باستانی جنوب ایران تا امروز هیچ گورستان وسیع با ساختار تدفین کشف نشده. بیشتر شواهد تدفین در محدوده پراکنده هستند و اغلب از درون محوطه‌های مسکونی یا نزدیک آنها به فضای شهری پیدا شده. در برخی از لایه‌های دوره ایلام میانه بهای تدفین در داخل خانه‌ها یا نزدیک به فضاهای معماری کشف شدند. این تدفین‌ها معمولاً به صورت تدفین مستقیم بدون تابوت یا در ظروف سفالی بزرگ انجام می‌شود. برخی باستانشناسان چون ویلیام سامنر حدس می‌زنند که مردگان ساکن تل ملیان ممکن است خارج از محوطه‌های شهری دفن شده باشند، در گورستان‌هایی که هنوز شناسایی نشدند، که باور منم همینه. در موارد نادر تدفین‌هایی یافت شدند که همراهشان اشیایی در کنار جسد قرار داشتند. تدفین‌های موجود بیشتر خانگی، ساده و محدود بودند و هنوز گورستان اصلی شهر پیدا نشد. این اطلاعاتی بود که در مورد مجموعه بود، اما یه سری گزیده کتابشناسی هستش در مورد تل ملیان. یکی در مورد این خانم کارتر هستش، الیزابت کارتر، که در مورد حفاری‌های تل ملیان از طریق دانشگاه پنسیلوانیا کتابی نوشته. یه سری اطلاعاتی است که در مورد حفاری‌های تل ملیان هستش که دانشگاه چاپ کرده به آقای سامنر. کتابی هست در مورد آرکولوژی اعلام هستش که دانشگاه کمبریج چاپ کرده که آقای پاتس. کتاب اعلام هستش که در مورد مسائل سیاسی و تاریخی و باستانشناسی دانشگاه چیز هستش، ایلام هستش که به خانم الیزابت کارتر نوشته که گفتیم در تل ملیان افرادی بوده. کتاب اون کتیبه‌هایی که گفتم از توی بایگانی تل ملیان پیدا شده، کتابی هستش که در مورد این کتیبه‌ها نوشته شده، معرفی شده. بعد یک کتاب دیگه هستش که در مورد پروتو ایلامیا هستش که اطلاعات بسیار ارزنده رو در مورد حفاری‌های تل ملیان هستش. باز کتابی هستش در مورد اکتشافاتی که در تل ملیان کرده، اینو خانم کارتر و آقای دن کن نوشته. یک کتابی هستش به نام ایلام و پرژیا هستش که اینم اطلاعات بسیار ارزنده در مورد انشان توش هست. کتاب باستانشناسی ایلام هستش که ترجمه شده در زبان فارسی با آقای پاتس که انگلیسیش رو گفتیم. در کتاب تاریخ تمدن ایلام با آقای یوسف مجیدزاده یه بخشش در مورد ضمن که تمدن ایلامه در مورد انشان هم اطلاعات ارزنده آقای مجیدزاده داده. این کتاب بیضا در گذرگاه تاریخی هستش. این هم اطلاعاتی در مورد
حالا ایشون نوشته که زادگاه کوروش کبیر که حالا این حدس و گمانه ولی اطلاعاتی در مورد انشان داره. این کتاب مطالعات معماری فارس از نوسنگی تا دوره ساسانی خوندمش، من اطلاعات خوبی در مورد انشان میده. که یه مقاله هستش که در مورد باستانشناسی فارس سال 2004 در مورد حفایای تل ملیان، همون سالی که آقای کامیار عبدی کار در اونجا شروع کردش، که تا همین آقای آردنت که از گروه دانشگاه پنسیلوانیا بود، آقای آزادی این کتاب این مقاله رو نوشتن. در نشریه پژوهش‌های باستانشناسی ایران مقاله‌ای در مورد تل ملیان داریم. حالا این رو بعداً مقالاتی هست در مورد معماری ایلامی و آغاز ایلامی، در مورد انشان، در مورد صنعت شیشه‌گری، در مورد مقاله داریم. بعد این مقاله خیلی خوبی هستش، انشان یک جستجوی تاریخی آقای قربانعلی ابراهیمی نوشته. باز یه مقاله از انشان تا بیضا سرزمینی در آویز رود کور هست، من مقاله جالبی هستش. بازسازی شرایط محیطی محوطه‌های باستانی با استفاده از آنالیزهای شیمیایی که با تاکید روی تل ملیان هستش. بعد بررسی گسسته‌های گاهشماری باستانشناسی بین دوره‌های بانش و کفتری در حوزه رود کور هستش که دوره‌هاشو گفتیم. و یه مقاله هستش که در نیویورک تایمز نوشته شده توسط آقای والتر سولیوان در مورد شهر انشان. مطلبی که خواستم رو آخر سر اضافه کنم، در سال دقیق به شما بگم، من اینجا دارم، در 26 فروردین 1400 در میراث آریا اشاره کرد که میراث فرهنگی میخواد بیاد تل ملیان رو سازماندهی بکنه و یه شکل آبرومندی میداره، مثلا تابلو برای توریستایی که بخوان بیان در اونجا. ولی بعدها نه تنها این کار انجام نشد، در سال 1402 خبرگزاری دانشجویان گزارش داره میده از تل ملیان که حالا یه دو اومدن تصویر پایین سمت چپ خراب زدن و توی سایت تاریخی جاده زدن. کارهایی که آقای سامنر و اینا ترانشه هایی که زدن و بعد از انقلاب اینا ناچار شدن برن رها کردن. این جاده است که از تو این محوطه باستانی میره و وضع بسیار اسفناکی داره. این تابلوهایی که قرار بود که میراث فرهنگی بیاد و نگاه کنه، حالا من دیروز میگفتم که این تابلوها یک استانداردهای خودشو داره تو محوطه‌های باستانی. حالا یک محوطه باستانی اگر شما یکی از این آثار رو در انگلستان داشته باشید، در نمیدونم ایتالیا داشته باشید، ببین چیزی که ازش مراقبت نگهداری میکنن. به هر حال تل ملیان متاسفانه وضع امروزش وضع فجیعی داره. حالا اگر سوالی چیزی هست من دارم. خسته نباشین آقای دکتر، خیلی ممنون، بسیار جالب بود، به خصوص قسمت شهرسازی واقعا برای من جالب بود. آقا هومن و آقا مجید شما اگه سوالی دارید بفرمایید. فوق‌العاده بود، دست شما در نکنه و خیلی آموزنده بودش. برمیگردم به قسمت اول، قبل از اون در واقع یه توقفی داشتیم، پازی داشتیم برای پرسش و پاسخ. حالا دقیق تاریخاشو خاطرم نیست. شما گفتین که بر اساس داده های باستانشناسی یا علم مثلا کربن 14 ما میدونیم که از حدود 4000 سال پیش تا حدود 500 سال قبل از میلاد اونجا یافته پیدا شده. درست میگم؟ حالا بازه 4600 تا 600. حالا بعد سوالم این بود که دو تا سوال داشتم. یکی این که اون 4600 تا 500 قبل از میلاد، یعنی اون 4000 سال، آیا این در واقع نشون میده که اونجا به صورت پیوسته تمدن وجود داشته، زیست وجود داشته؟ سوال دوم اینه که
چه اتفاقی افتاده که بعد از اون 500 میلاد به بعد دیگه حالا اونجا سکونتگاهی نبوده و ترک شده؟ اونم استنباط من اینه که چون خب اشیایی پیدا نشده که نزدیکتر به مثلا تاریخ ما باشه. ببینید آثاری که در اونجا از سکونتگاه‌های اولیه در اونجا پیدا شده بین 4600 تا 500 قبل از میلاد. 500 قبل از میلاد. بیشتر آثار رو از 3200 به بعد اینا در اونجا پیدا کردن. ضمنی که تو اون دورم آثاری پیدا کردن ها. درست. در تمام این مدت غیر از یه دوره 400 ساله که معلوم هم نیست ترک کردن مردم و دوباره میان در اونجا هستش. ما داریم توی این دوره‌های تاریخی یه انقطاع اینجوری داریم. ولی علت اینی که بعد از اون 500 از بین نرفته تل ملیان به خاطر اینی که هخامنشیان اومدن پاسارگاد رو ساختن، به خاطری که اومدن تخت جمشید رو ساختن و مراکز خودشون رو از حالایی که میگه من شاه انشان هستم، این شاه انشان اون نقطه ثقل حکومتی رو تغییر نطفه میده از تغییر نقطه میده. بعد اون طرف تل ملیان از بین نمیره، رکود خواهد داشت، رکود داشته. تمامی سکونتگاه ها این اتفاق در شوش هم همین هستش، در جاهای دیگه هم همینطوره. اینا اول یه عده آدمایی میان در اونجا اسکان پیدا میکنن، بعد به تدریج این معماری و شهرسازی توسعه پیدا میکنه، جمعیت بیشتر میشه، اون پتانسیل رو داره از نظر آب، از نظر زمین، از نظر کشاورزی رشد پیدا میکنه و این میشه به تبدیل به یه شهر بزرگتری میشه تا اونجایی که در منطقه اهمیت پیدا میکنه. مردم چیزی هم داشته، آگاهی هم داشته، صنعتگری هم داشته، بعد بیزنسمن هم بودن، شروع میکنن که با منطقه زمینی که حالا تولید میکنن مازاد تولیدشون رو هم در کشاورزی هم در صنایعشون به نقاط مختلف بدن و بعد در بعضی از جاها شروع میکنن که واسطه میشه که مثلا لاجورد رو از یه نقطه میگیره برمی‌داره میره به یه نقطه دیگه مثلا در بین النهرین میفروشه. به خاطر قرار گرفتنش در این مسیرهایی که 4 تا مسیر اصلی رو من گفتم اینا داشتن. ما در شوش هم دیدیم که اینا با لیان ارتباط داشتن، یعنی با شوشه. در خیلی از یافته های توی شوش شما صدف های پیدا میکنید که اصلا برای اون منطقه نیست و همین رو بعدا شما میبینید توی بحرین هم میبینید که یعنی به اونجا هم مثلا سفالای اینجا رفتن. یا شما مثلا آثاری که ما در جیروف داریم آثار صابونی رو که حد انقدر اینا به جاهای مختلف صادر کردن که خیلی باستانشناسا میگن نه آقا این منشأش مثلا جیروف نیست، شهرهای دیگه هم مثلا این تولیدات کردن، چون در عربستان هم اینو پیدا کردن، در نمیدونم گودین تپه هم پیدا کردن، در ازبکی هم پیدا، در نمیدونم جاهای دیگه هم پیدا کردن. ولی اینا همه نشون میده که اینا یه توانمندی داشتن، در مثلا مصر، در بونوس، در مفرق تولید می‌کردن و محصولاتشون رو. تل ملیان هنوز شناسایی کامل نشده، یعنی اگر مطالعات باستان شناسی مفصل‌تری در تل ملیان بشه ما خیلی چیزای خیلی مطلب در اونجا و در اطرافش پیدا کنیم. ما هنوز ملیان رو به عنوان یک روستای کوچیک داریم اونجا، یعنی درست کنار این تپه یه دهی هستش به نام ملیان، خیلی ضعیفه، یه ده بسیار کوچک هست، ولی هنوز از اون دوران آثار سکونت باقی مونده، کلا از بین نرفته، ولی پاسارگاد و تخت جمشید باعث افول این شهر میشه. حالا یه سوال دیگه هم داشتم، میدونم که به در واقع به صورت مستقیم به مطالبی که اشاره کردین نمیخوره، ولی خب خیلی جالب میشد که آدم بتونه این نقشه های معماری که شما نشون دادید خیلی کمک کننده بود، اینکه آدم ببینه که حالا در اون زمان تناسبات، فضاها، همون بحث فضای حیات مرکزی رو که کردین، چون
خودتون واقف هستین که دو تا دیدگاه هستش. یکی این که میگن که تایپولوژی فضاها بر اساس دوره‌های مختلف و فرهنگ‌ها شکل گرفته، مثلا همین که بعضیا میگن حیات مرکزی تایپولوژی که متأثر از معماری بعد از اسلام هستش یا فرهنگ اسلامی. بعد یه دیدگاه دیگه در مقابل این هستش که میگن نه، این تایپولوژی مسئله بومی هستش. اینکه بوم، جغرافیا، مساله و چیزهایی که در اختیار بوده اینها رو برای ما به وجود آورده. حالا چیزی که خودم دوست داشتم ببینم از لابلای این در واقع لکچرهایی که شما میدید اینه که مثلا مطالعه تطبیقی بشه روی این فرهنگ‌های مختلف، حالا که با مثلا چند صد سال از همدیگه یا چند هزار سال از همدیگه فاصله دارن و جغرافیایی هم که از همدیگه فاصله دارن، که ببینیم که از لحاظ معماری اینها چگونه، چه شباهت‌هایی به همدیگه دارن، چه تفاوت‌هایی از همدیگه دارن از لحاظ تکنولوژی ساخت، از لحاظ تناسب فضا. که خب تو خیلی هاشون ما مثلا تو بعضی از لکچرهایی که شما دادین ما خب کمتر معماری رو، نقشه‌های معماری رو درست کردن به ما رسوندن. تو این لکچر ما خب نقشه‌های معماری زیادی رو دیدیم. حالا بگم این سوال نیستش، بیشتر یک چیز هستش، یک آرزومندی هستش که آدم در آینده بتونه ببینه و تطبیق بده اینا رو. اینا حالا که کامل بشه بعدا ما میتونیم از توی اینا مطالعات تطبیقی دراریم. حالا یه چیز جالب که در مورد شهردار دفعه بعد صحبت میکنیم، بازی باستانشناس ژاپنی یه ماکت خونه اونجا پیدا کرده از توی شهردار. ماکت خونه و که اونا درست کرده بودن که بر اساس اون، بس که میگفتن توی معماری سنتی معمارا می اومدن تخته داشتن با گل اون فضا رو درست میکردن تا برسن به اونی که کارفرما چی میخواد، بعد ازش اون امضا میگرفتن و انگوش میزده. ماکت حالا نشون میدم من، اون ژاپنیه باستانشناس ماکت یه خونه در اونجا پیدا کرده که ورودی، پنجره ها اونا همه از جالبه که پنجره ها تو قسمت بالای خونه هستش. حالا نشون میدم. ولی به هر حال ما احتیاج داریم که خیلی از این فضاها رو خب باستانشناسا نمیتونن ازش سه بعدی بزنن که درست. بر اساس اطلاعات اگر بشه، مثل همون شهر که ور جمع کرد، من نمیدونم شما بودی یا نه، من در موردش توی چیز معماری صحبت کردم. یه شهریه که خانم مری بویس، آقای دکتر فلک کاملا میشناسه، آمده بر اساس متون در واقع توی متون زرتشتی این اطلاعاتی که در مورد شهر ور جمع کرد هست، اینو اطلاعات ادبیشو میده که این شهر طولش چیه، عرضش چیه، خیابوناش چیه، ساختماناش چجوره، دو طبقه است فلان، همه اینا رو داره. یه آدمی اومده یه نقشه سه‌بعدی هم از این کشیده، از این ور جمع کرد. ولی خوب چی نیست وقتی من مطابقت میکنم اون اطلاعات ادبی. ولی اگه یه نفری که مثل شما که دست قوی داره بتونه این ور جمع کرد و لااقل یکی از اولین اطلاعات، یعنی ما شهرسازیمون در ایران به صورت مکتوب مستند هستش که اطلاعات ادبیش رو داریم، اینو تبدیل به نقشه بکنه و انقدر اینا چون طول و عرضا همه دقیق هستش بیش اصلا یعنی شهر رو کشیدش با نهراش. یه موقع با هم دیگه بودیم من به توضیح میدم این ور جمع کرده. ولی اگر شما از 100,000 تا شهرساز ایرانی سوال کنی که بگی آقا برای جمع کرد مثلا کجا بوده، اصلا به گوشتون نخورده که اینا رو در واقع توی این لایه‌های تاریخی میشه پیدا کرد. بعد اینا رو چیز کرد در آینده ای که انشالله یه موقع این دیگه ایران باشه و امت باشه و ملت باشه، اینا تو دانشکده ها جوونا درس داد که چجوری مثلا این کشور در گذشته شهر می ساختن، خونه می ساختن، فضا می ساختن، اندق می ساختن، چجوری از شهر دفاع می کردن.
چجوری زومبندی ها بوده. ببین الان تو همینجا شما زومبندی رو میبینید، تو شوش شما زومبندی رو میبینید، تو جیرو اصلا زومبندی رو به نحو اعلا میبینید، تو شهادات رو میبینید. همه اینا یه آدمایی بودن که آدمای پاپته نبودن که دکارت میگه میتونیم با این با تاریخ میتونیم با مغزای بزرگ ارتباط برقرار کنیم، خردمون رو افزایش کنیم. همینه. دکارت یه چیزی داره، یه جزوه داره 60 صفحه، دیسکورس دو لا متد. اصلا بعد از عصر روشنگری دنیا رو تکون دادیم. متدولوژی روش که شما باید تحقیق بکنید، چجوری باید تحقیق کنید، تمام مراحل تحقیق علمی رو اصلا دنیا از اون به بعد اصلا کاملا متحول شده. آدم معمولی و ساده نیست که داره این حرف رو میزنه. من کتابش رو به فارسی ترجمه شد، گفتار در روش، دانشگاه تهران چاپ کرد. فکر کنم آقای دکتر مهدوی ترجمه کرده. نه، دیسکورس دو لا متد اصلا شاهکاره. ببین چقدر تاثیر میذاره وقتی که یه آدمی، یه اندیشمندی میاد دنیا و روش تحقیق علمی رو تو دنیا تکون میده، یه بنیان متدولوژی جدید رو میذاره. حالا این آدم با این ویژگی که تو دنیا رو ریاضیدان، فیلسوف، دانشمنده، میگه آقا ما از طریق تاریخ میتونیم با اندیشه آدمای بزرگ صحبت کنیم، ارتباط برقرار کنیم. اینجاست که مثلا شما میتونید که خانم مری بویس میره از توی وندیداد این اطلاعات رو میکشه بیرون، میذاره در اختیار ما. حالا ما میتونیم اینو تبدیل به یه شهرش کنیم. و جالب این هستش که برخلاف شهرهای امروزی که قسمت شمالی شهرها مادامای مرفه زندگی میکردن، در اینجا طبقه کارگر و فلان و حرفا مستضعف، اینا رو مستضعف که نبودن، اونا تولید کنندگان شمال شهر رو با خودشون می‌سازن. تمام نسبت‌ها، تناسبات، چند تا آدم باید باشه، چند تا خانوار باشه، خونه‌ها چجوری دید داشته باشه، به فضای سبز، به آب، همه تو اونجا که این بره جمع کرده است. حالا همین هم شما بعدا میتونید که اینجا یعنی اینا همه یه تداوم تاریخی چیزی داره. ولی ما همینطوری که معمارای سنتیمون از دانشگاهامون راه ندادیم و آمدیم رفتیم یه ضرب همه اون بند ناف قبلی رو قطع کردیم، آمدیم از معماری قبل شروع کردیم، یه چیزایی یاد گرفتن به بچه ها بدیم، اون اصلا اون ارتباط با گذشته اون قطع، کاری که ژاپنی‌ها نکردن. اون بند نافه قدیمیشون رو به گذشتهشون حفظ کرد. خیلی ممنون، متشکرم. من یه مطلبی در مورد همین مسئله‌ای که آقا هومن پرسیدن خیلی به نظر مسئله جالبیه که آیا این ساختارها محصول زمانن یا محصول اقلیم. فکر می‌کنم خیلی بحث عمیقیه و خیلی جالبه. مرتبط با اینه، برای همین دارم میگم این قسمت تدفین رو که نشون دادین که گورایی داخل سفال پیدا شده در دوره ایلامی میانه، این منو یاد قبرهایی که در آتشکده آناهیتای کنگاور پیدا شده انداخت، مال دوره اشکانی، که اونها هم داخل سفال دفن شدن و اون هم در واقع میشه جزء منطقه زاگرس حساب میشه. اون هم تدفین داخل سفال حتی تا دوره اشکانی هم ادامه داشته، با وجود اینکه احتمالاً دین مردم تغییر کرده بوده و خب اونجا آتشکده آناهیتا بوده و خب احتمال قوی افرادی که اونجا دفن می‌شدن باید یه ارتباطی با دین زرتشتی می‌داشتن، ولی همچنان توی قبر سفالی و خیلی شباهتش بسیار بسیار شبیه. اگر جستجو کنید پیدا بکنید می‌بینید قبوری که توی کنگاور پیدا شده خیلی شبیه همون سفال، همون تابوت سفالی که الان نشون دادین. تداوم رو دوباره نشون میده. اینم خیلی جالبه. بگم به سوالم، سوالی که می‌خواستم بپرسم اینه که به نظر میرسه طبق من، حالا این برمیگرده به 2 جلسه قبل در مورد شوش و این جلسه، خواهنشان خیلی قسمت مهمی بود از پادشاهی ایلام. یعنی پادشاهان ایلامی میگفتن من پادشاه انشان و شوشم،
که بعد وقتا میگفتن شوش و انشان، بعضی گفتن انشان و شوش. خب انشان ولی بالا دسته، یعنی در کوهپایه است. شوش جلگه است. برداشت درسته که بگیم پادشاهی ایلام یا تمدن ایلام یه حالت علیا و سفلا داشته که قسمت کوهپایه‌ایش شاید بشه گفت مهمترین نقطهش انشان بوده، اوان هم که نمیدونیم کجا بوده، شاید اونم کوهپایه بوده، و قسمت سفلاش که پایین دستش بوده شوش بوده. ببینید اصلا خود واژه ایلام رو خود ایلامیا به خودشون ایلامی نمیگفتند. واژه ایلام رو در بین النهرین به اینا میگفتن، به معنی آدمایی که توی یک جایگاه مرتفع زندگی میکنن. ایلام یعنی سرزمین مرتفع. خوزستان اگه شما نگاه کنید کاملا دشته، یعنی اون قسمت های، یعنی بخشی از اینا باید مثلا مسجد سلیمان توی اون ارتفاعات بوده باشن. چیدم همینطور دیگه، انشان هم همینطور. خب گفتم 500 کیلومتر فاصله بین شوش انشان هستش. چیزی که آقای نگهبان بهش خوب اشاره کرد وقتی که در جیرفت مجیدزاده شروع کرد به کار، گفت اینجا باید ایلامی باشه. یعنی باور غلط، اونایی که میاد راجع به سرزمین ارته صحبت میکنن، توی متون بین النهرین داریم که آقا یک سرزمینی هست تو باید 7 تا کوه بگذری و فلان و تا خودت برسونی، که مجیدزاده میگفت ارته اینجاست، که من میگم اینا قبلا هم مقاله نوشته بود. اون ذهنیتی که ما در مورد محدوده جغرافیایی ایلام داریم با حقیقت ایلام خیلی فرق داره. شما 100 تا سرچ کنید نقشه ایلام، همین منطقه خوزستان و یه ذره این ور اونور رو به شما نشون میدن تو نقشه های. ولی پاتس خیلی حرف خوبی میزنه، میگه تمدن گم شده است، باید ما پیدا کنیم. میگه خدا پدر مادر این متون قدیمی رو بیامرزه که درش در مورد یه سری از این شهرها داره صحبت میکنه که ما بریم بگردیم ببینیم چیزه. من اعتقادم این هستش که اون اولیا و سفلا اینا نبوده، وسعت تمدنه، یعنی پادشاهی ایلام خیلی وسیع‌تر از اون چیزی هستش که ما در مورد اطلاعات اولیه‌ای که در مورد ایلام داشتیم و هر چقدر این کاوش‌ها بیشتر بشه پیدا میشه هر چی کتیبه پیدا شده به خط مخی ایلامی و زبان اکدی، یعنی خیلی وسیع‌تر از اون چیزی است که حتی انشان باشه. یعنی میره، من فکر کنم تا تمدن هاراپا در سن بره بالا تا اون گودین تپه و تپه ازبکی و بالاها، همه اینا جزو محدوده ایلام هستن و باید اینا حفاری بشه، کار بشه، مطالعات باستانشناسی در موردش انجام بشه بفهمید. یعنی اونی که میگه امپراتوری هخامنشی بزرگترین امپراتوری جهان رو بوده، یا وقتی در مورد دیاکونوف در مورد ماد صحبت میکنه یه منطقه محدود رو میگه، به نظر من تمدن ایلام که 2661 سال پادشاهی کردن، به خصوص از دوره ایلام میانه، خیلی وسعتش در فلات ایران عظیمی‌تر بوده. شما یه خاطرتون باشه آلمانا که رفتن تو لیان کار حفاری کردن، در اونجا کتیبه هایی به خط ایلامی پیدا کردن دیگه، من اینو اشاره کردم. بعد اینا دستور اومد که بودجه نداریم و برگردیم، اینا یه سریاشو اونجا روختن و اون چیزایی که پیدا کردن 2 تاشو با خودشون بردن آلمانا به آلمان، که اون 2 تا هنوز هستش. یعنی شما بوشهر کجا، مثلا فرض کنید که حالا پیلداهو کجا، یعنی یه فاصله بسیار زیادی تا اینجا بودن. حتی به نظر من اینا روی بحرین هم ایلام یه نوع تسلطی داشته. اون موقع دیلمون بهش میگفتن، تو سیراف، توی این منطقه، حتی توی حکمتانه تو همدان.
حالا آقای صراف اونجا مطالعات باستانشناسی مفصلی کرده. حتی یه گروه معتقدن که این شهر که برای جمع کرد زیر لایه‌های باستانی حکمتانه است و محلش که ساخته شده جمشیدی اونجاست. البته هر میتولوژی، این یک میتولوژی میتیه دیگه. ارنست کاسیرر که متخصص میتولوژی میگه هر میتی پشت سرش واقعیته، ولی خب به این شاه و برگ رو میدن و یه مقدار چیز میشه. به قول فردوسی میگه که رستم یادی بود در سیستان، منم کردمش رستم دستان. یعنی یه آدمی بوده تو سیستان وجود خارجی داشته در داستان همون داستان، من اینو مثلا شاه و برگ دادم. یعنی این میتولوژی رستم پشت سرش واقعیت. خیلی این چیزا هم که میگن پشت سرش یک واقعیتایی هستش، چیزایی که مردم بهش میگن و تو افواه هستش اگر تو متون هستش بگردی پیدا کنید. ولی من ایلام و وسطا و سفلا نمیدونم. یه توضیح هم بدم در مورد معماری که گفتید و اینا. ببینید ما یه فرهنگ داریم و یه تمدن داریم. فرهنگ مجموعه یافته های شما، باورهای شما، اعتقادات شما در طول زمانه. وقتی که شما اینو میخواید که عینیت بدید، مثلا میخواید خونه بسازید، حالا این میشه تمدن. ولی این خونه که شما میسازید پشت سرش یک سری باورها و اعتقادات شماست، یک سری هم استلزامات محیطیه. یعنی شما نمیتونی که اگر چوب تو منطقه نیستش باید برای سقف یه فکری بکنی که به یه روش انجام بده. مثلا شما توی شهر سوخته به خاطر بادهایی که میاد اونجا در منطقه سیستان و بلوچستان، اینا این بادهای 100 روزه رو میشناختن. اون قسمتی که چیزای تو هوایی باستان شد، اون قسمتی که مقابل این بوده، دیوارا همه ضخیم‌تر و عظیم‌تره که هم مقاومت کنه در مقابل باد ریزش نکنه، هم بتونه که اقلیم رو باهاش چیکار کنه، یه نوعی چیزش بکنه، سازگار بکنه. بنابراین شما یه استلزامات محیطی داری، یه باورها عقاید داری، یه تمدنی که میخوای رو این بیای شکل بدی. همه اون چیزی که شما تو شهرسازی تو معماری میبینی پشت سرش باوره، یه عقیده است. حالا اون جاهایی که شما هویت تو از دست میدی، فرهنگ تو از دست میدی، میای یه چیزی میسازی، میشه تجدد. مثل کاری که تو دبی میکنه، آقا بلندترین ساختمون رو بسازم، نمیدونم پهنترین، نمیدونم دریاچه رو بسازم، بره روی ساختمون بسازم روش برن تنیس بتونم بازی کنم. اون میشه دیگه مدنیت نیستش، تجدده. یعنی شما یه الگو برداری میکنی از یک کانتکست دیگه، برمی‌داری میاری تقلید میکنی، میذاری اینجا اون چیزی که حافظ میگه آقا خلق و تقلید شما. یعنی ما یه فرهنگ داریم، یه تمدن داریم، یه تجدد. هر موقع الگوهاتونو از اون باورها، عقاید، اعتقاداتی که بهش دارید میاد باهاش شکل میده، یه چیزی رو میسازی، میشه تمدن. هر موقع من رفتم در خدمت آقای مجید آقا در کانادا، یه ساختمون دیدم خوشم اومدم بردارم برم توی یزد همون رو اجرا کنم، اون تقلیده، در واقع تمدن نیست، تجدده. ولی اگر رفتم مثلا ما توی دبی که میخواستن شروع کنن اوایل، ما رفتیم کلی مطالعه روی بوشهر کردیم، معماری بوشهر و عکس و اسلاید و پرونده اینا تهیه کردیم، بریم برای اینا نمایشگاه بذاریم. رفتیم اونجا ولی دیدیم اصلا اینا توی عوالم دیگه ای هستن، اصلا تو خپروتن، اصلا تو عالم ناسوت و طبیعت و اینا نیستن. ول کردیم، کلی هزینه کردیم، دومون رو گذاشتیم کدوم اومدیم تو همون چیزی که شما میبینی شد. این مردمی که اومدن توی اینجا این خونه ها رو ساختن، فرهنگ داشتن، آیین داشتن، اعتقاد داشتن، باور داشتن و اومدن ساختن. حالا همین باورهایی که مثلا میگن که آقا ما اعتقاد داریم به زندگی بعد از مرگ، این آدم‌ها زنده میشن، احتیاج به وسیله دارن، ابزار دارن، خوراک دارن، فلان. خب تو قبرشون بر اساس این باور حالا میام کاسه میذاریم، کوزه میذاریم، جواهرات میذاریم، شمشیر میذاریم، نمیدونم خنجر میذاریم، لباسشو میذاریم. به این آقا وقتی که دوباره زنده شد به این وسایل بیاد استفاده. دیگه باوره. وقتی این باور عینیت پیدا میکنه میشه تمدن و قبره میشه. همون کوزه‌ای که شما میگید، اونا باور داشتن که دهنه این کوزه باید به سمت خورشید باشه.
و این نور هستش که باعث میشه که اینا دوباره مثلا تجدید حیات بکنن. برای تمام اون کوزه ها رو اگه شما نگاه کنید تو اون مناطق که اینا میذاشتن که رو پاهاشون رو جمع میکردن و میذاشتن تو این خمره، همه رو به جهت خوش اوورش. یعنی این جهتگیری که عینیته بر اساس اون باوره، اون میشه باوره، میشه فرهنگ، اون کوزه به سمت آفتاب میشه تمدن. بله فکر کنم قبرهای سفالی کنگاور هم سمت شرق معبده که خیلی جالبه که به سمت در واقع طلوع خورشید دیگه. شما مثلا معماری محرابه ها رو نگاه کنید که خدا خیلی توی جاهای مختلف دنیا رفته اثر کرده، خیلی جا، تو تمامی که تو آلمان، تو فرانسه، تو انگلستان، از ایران رفته که آقا این فضاها باید مثلا فضاهای خاصی باشه، آدمای خاصی بیان باشه، تو بیرون ارتباط نشته باشه فلان باشه. می‌بینی که یه فضاهای قوسشه، تشکیل جایی برای تشریفات، در درای نمیدونم خاص، به راحتی نمیتونی تو مکان رو پیدا بکنی. همه اون باورها وقتی عینیت پیدا میکنه میشه اون محراب. خیلی ممنون. حالا گفتیم محرابه، کلمه باز دوباره برگردیم به زبان. کلمه محراب هم که ما با هی جیمی می‌نویسیم تو فارسی، از مهر با هی دو چشم میاد و معادل فرنگیش هم میتریوم، از میترا میاد، یعنی محراب از آیین مهر و خدای مهر، محل عبادت خدای مهر بوده. و زرتشتیان به محل عبادتشون که اگر ساختمانی داشته میگفتن در مهر، مدتها اسمش در مهر بوده. همین الان هم تو یزد در مهر میسازن. خیلی جالب بود. خیلی ممنون. آقا مجید شما اگر نکته سوالی دارید بفهمید. منم توی تایید حرفای آقای دکتر این به ذهنم رسید که اگه مثلا یه جایی مثل مجموعه سعدآباد ساخته میشه، این یعنی اینکه قبلش مثلا یه جایی بوده مثل کاخ گلستان که از اونجا در واقع یه چیز بزرگتری درست شده و بازم معنیش اینه که یک شهری مثل تهران وجود داشته که یه مرکز به هر حال جمعیتی اقتصادی و یک جایی وجود، یعنی یک سابجکت هایی وجود داشته. یعنی اگر مثلا سابجکت های شما 100 نفر باشن، یه دونه اتاق هم جواب میده. وقتی که من پاسارگاد یا تخت جمشید ساخته میشه، اینو همجوری نیوردن بذارن مثلا چیه بیابون وسط مثلا تورنتو مونترال که چون هواش خوب بوده نیوردن مثلا یه همچین مجموعه رو بذارن. قطعاً که این پیشینه بسیار خیلی سنگینی داشته، قطعاً که یک جمعیت خیلی زیادی داشته و من نمیدونم این همین انشام بوده یا جاهای دیگه هم حتما بوده و این لازم بوده که به هر حال یک جایی مثل، چون تخت جمشید که جای زندگی مردم عادی که نبوده درسته، یا مثلا پاسارگاد، این نشون میده که یک بک‌گراند خیلی خیلی بزرگی وجود داشته که لازم بوده یک جایی مثل یه دفعه تخت جمشید ساخته بشه و یه قدمت خیلی بزرگی هم داشت. آقای داریوش مثلا نمیاد به خاطر 1000 نفر 100 نفر مثلا یه همچین مجموعه رو یه دفعه بیاره اینجا بذاره. یعنی من احساسم اینه که حالا سلملیان هست اونا وقتی که هخامنشیان میان خود شوشی که پای تختشون یا مادها مثلا حکمتانه بوده، بعد خود شوش بوده، بعد اینا به یه پایتخت‌های دیگه و فضاهای دیگه رو به خاطر امپراتوری بهشون نیاز پیدا میکنن. ولی وقتی همون تخت جمشید ساخته میشه، شما اون کاخ شوش رو اگر نگاه بکنید، ستونهای کاخ شوش، پایه های ستونها، سر ستونها، کتیبه ها، مجسمه های تزئینی، همه اونهایی که در کاخ آپادانای شوش بوده، شما دقیقاً در تخت جمشید میبینید.
آقای عرفایی یک کتابی داره گل نوشته های تخت شمشیر، یه تعدادی از اینا رو خوند، یه تعدادشون هم که خب می‌دونید دانشگاه شیکاگو خوند، بر اساس لوح‌های بایگانی تخت شمشیر که در آتش سوزی تخت شمشیر تمام این در واقع لوح‌های خشتی پخته شدن، سفال شدن و موندن. تعدادشون هم خیلی زیاده. 90% لوح‌های تخت جمشید به خط ایلامه. اسامی که در اینجا هستش همه به چیزای اسامی ایلامیه، اینجا کار میکردن، یعنی مهندسا، معمارا، فلان حرف خودم نداشت. بعد خود آقای عرفایی تز دکتراش رو در دانشگاه شیکاگو میره روی این موضوع کتیبه ها کار میکنه. گفتم 700 تا میگیره. خب کتیبه میگفته مثلا گچ رو رفتیم برای اوسفخر خریدیم از مثلا تل ملیان، اون رو رفتیم از فلانی گرفتیم، بهمان گرفتیم، آجر از اونجا آوردیم، کارگر از اونجا آوردیم. روی اسامی کار کرده، اسامی شهرها. این اسامی شهرهایی که در این کتیبه ها هستش داره این همه شهر این دور رو بر اشاره میکنه که ازش کارگر می اومده، مواد می اومده، مواد غذایی اومده، مساله ساختمان اومده. اینا کجا هستن؟ که دکتراش اصلا راجع به این قضیه است. اونو شما نگاه بکنید میبینید که اون دور و بر یک سری مجتمع های دیسی فراوانی اطراف تخت جمشید بوده که اون تدارکات ساختمان رو کرده. این طرف معمارای ایلانی بودن که شوشو و شهرهای دیگه و هفت تپه و نظاره اینا رو ساختن. حالا ما اینا رو برمی‌داریم چیز هخامنشی‌ها که اصلا سابقه معماری شهرسازی نداشتن، که شهر نساخته. شما آقا کجا رو ساختن؟ استپای شوروی که میگن حالا از اون منطقه اومده، ببین اونجا یه دونه مثلا فرض کن آتشکده‌ای ساختن، معبدی ساختن، نمیدونم خونه‌ای ساختن، چادری بودن دیگه، عشوائیه بودن. اینا همه از اون تمدن بوده و از اون در واقع مناطق از اونجا آمده. این چیزا رو باید خون نزدیک فکر کنم 30,000 تا هست. دانشگاه چیزا خیلی هاشو شیکاگو رو چاپ کرده. این نوعی حالا غیر از اینی که مصالح و کارگر و مواد و اغذیه و از کدوم شهرها می آمده و کیا می آوردن و چقدر می گرفتن، روی روابط حقوقی آدم ها، یه مهندس چقدر می گرفته، یه کارگر چقدر می گرفته، چقدر انگور می گرفته، چقدر گندم می گرفته، چقدر شراب می گرفته، چقدر هست. و روی مثلا خانومای مهد کودک داشته، خانمایی که حامله بودن بهشون مرخصی میدادن، به شوهرشون هم مرخصی میدادن. بعد خانمه که برمیگشت سر کار مهد کودک بوده، اون مهد کودک از بچه‌هاشون می آوردن نگهداری میکردن. یعنی یک سازمان اجتماعی عجیب. فقط نیست که تفسیر کنه آقا این ستون ببینید که من میگم آقا روابط اجتماعی چی بوده، جایگاه خانم‌ها چی بوده، اینا خیلی تعیین کننده تر از اون فیزیکی است که ما بهش نگاه میکنه. پشت این قضیه اونایی که اینجا رو ساختن کیا بودن، از کجا آمده بودن، چجوری بوده. شما تخت جمشید بزرگترین خودش اینه که همه آدمایی که در تخت جمشید کار کردن بگیر بودن. ما برخلاف بناهای رومی اسرا نساختن اینجا، تمام آدمایی اومدن ساختن که بهشون دستمزد داده شده و حقوق داده شده و آمدن اونجا رو ساختن. از سنگ تراشاش بگیر، از ستون سازش بگیر، اون روابط اجتماعی که پشت سر این معماری و این نمونه شهرسازی هستش، یا اون تأسیسات زیربنایی که پشت این قضیه هستش، یا اون تکنیکی که این سنگا رو به همدیگه هنوز که هنوزه، حالا یه عده آمدن این سربا رو آب کردن برداشتن بردن بفروشن. تمام نمیدونم دیدید این دوم چلچله‌ای که سنگا رو به هم دیگه وصل میکنه، اینا یه تکنولوژی بوده، یه دانشی بوده پشت سرش که چجوری این سنگای به این عظمت رو با هم وصل کنیم، نگه داره، فلان داره.
یعنی با تو فلز رو میشناختی، حالا همین که مثلا شما در شهداد استادکارهای فلزکارهای معروفی بودن، 100% شما بدون از شهداد برداشتن یه عده آدم بردن اونجا، از تل ملیان کارگاهی بردن، از جیروف بردن اونجا فلزکارها رو که اینا رو ساختن. همینجوری خلاصه این نبوده که آقای خشایارشا آقای داریوش اراده کنه و کن فیکون اونجا مثلا ساخته بشه. پشت سرش خیلی آدما، تدارکات فلان. یعنی تو آدم، من اگه یه روزی بخوام تخت جمشید رو معرفی بکنم، اگر 10 دقیقه وقت بذارم برای معرفی ساختموناش، دارم میخواد 100 دقیقه وقت بذارم برای اون اتفاقاتی که افتاده تا تخت جمشید شده تخت جمشید. من که الان فعلا همه تمرکزم قبل از اومدن آریایی ها به ایران، خیلی ممنون. منحرف کنم به جای دیگه. نه دقیقا همینطوری که میگین، به حال یه چیزی مثل تخت جمشید هزارها سال پوشش فرهنگ بوده، همجوری یه دفعه از درخت نبوده، یه گیاه نیست که یه دفعه بیاد بیرون از سیب، بالاخره 1000 سال 5000 سال پیشینه فرهنگی داره. از دوستانی که در اتاق هستن کسی سوالی چیزی نداره؟ ما سوالی نداریم. چیه کلاب هاست هم سوالی نیست. بله؟ تو میت سوالی نیست؟ نه توی گوگل میت که خودمونیم، توی یوتیوب سوالی ندیدم و توی کلاب هاوس هم آقا مجید الان دوباره گفتن سوالی نیست. خب اگه بخواد دیگه رفع زحمت کنیم دیگه. خیلی ممنون، زحمت کشیدید، متشکر از وقتی که گذاشتین و خیلی ممنون. همه زحمت رو شماها کشیدید. همه زحمت شما کشیدید. ممنونم استاد. خیلی آموزنده بود. متشکرم.